دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمع صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. شب قبل تا خود صبح بارون اومده بود و کل حیاط عمارت گلی شده بود. خمیازه‌ای کشیدم و بی‌حوصله پتومو برداشتم و دور خودم پیچیدم و از اتاقم زدم بیرون. در رو که باز کردم یهو با حس سرمایه هوا به خودم لرزیدم. پتو رو بیشتر دور خودم پیچیدم و احتیاط کردم تا دنبالش به زمین نخوره و گلی نشه. در اتاقو بستم تا سرمایه هوا به داخل نفوذ نکنه و خودم با قدمای کوتاه به سمت پله ها رفتم. هوا هنوز گرگ و میش بود و حیاط عمارت اربابی خالی و خلوت. قدم اول روی پله گذاشتم که حس کردم یه نفر از پشت دو دستش روی شونه‌هام گذاشت و محکم هلم داد جلو. جیغی از سر وحشت کشیدم و خواستم مانع افتادنم بشم، اما سنگینی شکمم و پتویی که روی شونم بود مانع تلاشم شد و در حالی که صدای جیغم توی کل عمارت پیچیده بود، از 12 تا پله باقی مونده زمین خوردم و به شکم روی زمین گلی فرود اومدم. موقع افتادن دامن سبز رنگ زنی رو دیدم که به سرعت دور شد و از دیدرسم خارج شد. دردی تو کل وجودم پیچیده بود و زیر دلم به شدت تیر می‌کشید، اما هنوز هوشیار بودم و متوجه شدم که با صدای جیغم یکی یکی در اتاق باز شد و خدمه عمارت در چشم بر هم زدنی دورم جمع شدن. از درد گریه می‌کردم و کسی جرئت نمی‌کرد بهم دست بزنه. طولی نکشیدم و که صدای وحشت زده تیمورخان به گوشم رسید و پشت‌بندش قامتش رو دیدم که همه رو کنار زد و بهم نزدیک شد. رنگش پریده بود و انگاری زبونش بند اومده بود. تا اون روز هیچ وقت تیمورخان اون شکلی ندیده بودم. اونقدر مستعسل و دستپاچه. نمیدونم چی دید که بی توجه به جمع خم شد و سری دست انداخت زیر زانوم و با صدای بلندی حیدر رو صدا کرد و گفت: حیدر، برو رقیه رو خبر کن، زود باش. بعدم به سرعت منو که رفته داشتم از حال میرفتم به سمت پله ها برد. برای لحظه‌ای چشمم به رد قرمز پشت سرم افتاد و گریم شدت گرفت و ناله کردم: تیمورخان، بچم، تو رو خدا نجاتش بدید. آخرین چیزی که دیدم صورت نگران تیمورخان بود و بعدش از درد و نگرانی چشمام بسته شد و از حال رفتم. اما با حس ضربه محکمی که به صورتم خورد چشم باز کردم. همه جا تار بود و اصلا نمیدونستم کجام و چی به سرم اومده. زنی پی در پی فریاد میزد و میگفت: بیدار شو نفیسه، بیدار شو و زور بزن تا بچت خفه نشده. چشمم به صورت نگران و خیس از اشک عطیه افتاد. کنارم نشسته بود و التماس میکرد که بیدار شم و کمک کنم تا بچم به دنیا بیاد. تمام توانم رو جمع کردم و با صدای قابله که ازم میخواست زور بزنم دندونامو به هم فشردم و زور زدم. در تو کل وجودم پیچیده بود و حس میکردم هر لحظه ممکنه تلف شم. چنگی به دست عطیه زدم و با صدای بلندی اسم خدا رو به زبون آوردم. رقیه خانوم هول زده گفت: خدا مرگم بده، این بچه انگار قصد اومدن نداره. اصلا وقت زایمانش نبود. آخه چطور از پله ها افتاد؟ چرا یکی حواسش به این زن نبوده؟ حس می‌کردم دارم از درد میمیرم. فشاری به بازوی عطیه آوردم و نالیدم: یکی هولم داد عطیه. یکی از پشت هولم داد. عطیه وحشت زده نگاهی به مادرش انداخت و گفت: ننه، شنیدی چی میگه؟ کبرا خانوم آهسته گفت: فعلا هیچی نگو ننه، تلاش کن بچت به دنیا بیاد. انشالله که صحیح و سالم به دنیا بیاد و این شرم از سرت بگذره. و دوباره من با دستور قابل زور زدم، اما بچه انگار قصد نداشت به دنیا بیاد. رقیه خانوم خسته از تلاشای بیفایده‌اش رو کرد به عطیه و گفت: برید طبیب خبر کنید وگرنه هم خودش هم بچه از دست میرن. عطیه هر زده از جا بلند شد و من از درد دادم به هوا رفت. انقدر گریه کرده بودم و جیغ زده بودم که دیگه رمقی واسم نمونده بود. کمی بعد از رفتن عطیه در اتاق باز شد و قامت تیمورخان تو آستانه در ظاهر شد. با صورتی برافروخته وارد اتاق شد. رقیه خانم سری ملحفه‌ای روی من انداخت و هل زده گفت: عرض ادب خانم کوچیک خیلی درد داره. خان بی توجه به حرف رقیه به هم نزدیک شد و با چشمای قرمز و اون صورت برافروخته گفت: چطور مراقب نبودی؟ هان، چطور همچین بی احتیاطی کردی؟ دختره احمق، با پتو اون موقع صبح رفتی چه غلطی بکنی تو حیاط؟ گریم شدت گرفت. توقع همچین رفتاری رو ازش نداشتم و به سختی نالیدم: یکی هولم داد خان. یکی از پشت هولم داد. دامنش رو دیدم. دامنش سبز رنگ بود. به خدا تقصیر من نبود. میخواستم برم
حرفم با درد بدی که پیچید تو تنم نصفه موند و دوباره جیغی کشیدم. رقیه خانم با حالیزار گفت: خان، باید طبیب بالای سرش بیارید. این زن ضعیفه. موعد زایمانش هم نبوده و بچه‌ش هم درشته. اگه طبیب نیاد از دست میره. هم خودش هم بچه‌ش. خودتون میدونید که صدها بچه رو من به دنیا آوردم. اما شرایط زن شما فرق داره. نمیتونم براش کاری کنم. خان کلافه از جا بلند شد و گفت: حیدر رو فرستادم پی طبیب. وای به حالتون اگه بلایی سر این بچه بیاد. اینو گفت و با حرص بلند شد و در رو محکم به هم کوبید. با رفتنش رقیه خانم با حالیزار رو به کبرا خانم کرد و گفت: بچه‌ش. بعید میدونم بچه‌ش بمونه. خدا به فریادمون برسه. دلم میخواست بمیرم و از اون همه درد و رنج خلاص شم. حس میکردم این درد تمومی نداره و تا منو از پا در نیاره ولکن نیست. انگار ساعتها طول کشید تا طبیب مردی به بالینم اومد. تیمور خان اول راضی نمیشد طبیب مرد بیاد بالای سرم. ولی وقتی رقیه خانم بهش گفت جون من و بچم در خطره، با اکراه اجازه داد طبیب بالای سرم بیاد و خودش هم جلوی در اتاق وایساد. طبیب مشغول حرف زدن با رقیه خانم و راهنمایی کردنش شد و در نهایت هم چیزی بهم تزریق کرد که بعد از چند لحظه دردم چندین و چند برابر شد و از درد و شرمی که توأم با هم بودن داشتم جون میدادم. طبیب اما بعد از کمی سفارش به رقیه خانم از اتاق بیرون رفت و شاید 1-2 ساعتی طول کشید تا بالاخره درد عجیبی توی تنم پیچید و به یک بار انگار دردها همه پر کشیدن و رفتن. اما به محض پر کشیدن دردام نفس راحتی کشیدم و بعد از تحمل ساعتها درد چشمام ناخودآگاه بسته شد و به خواب عمیقی فرو رفتم. با شنیدن صدای گریه ضعیفی اما چشم باز کردم. برای لحظه‌ای اصلا یادم نبود کی هستم و کجام. بعد از مکسی کوتاه تازه فهمیدم چی به سرم اومده. هول زده نیمخیز شدم و ناخواسته آخی از درد گفتم. عطیه با دیدنم سری به سمتم اومد. لبخند به لبش بود و از ذوق رو پاهاش بند نبود. چشمای بازمو که دید با شوق و ذوق گفت: مژده بدید خانم جان. پسرتون صحیح و سالمه. خدا یه پسر درشت و سرخ و سفید بهتون داده. ماشاءالله. نمیدونید چقدر قشنگه. چشم حسود ازش دور. پا قدمش پر از خیر باشه واسهتون. لبخند بیجونی زدم و چرخوندم تو اتاق. کبرا خانم و رقیه گوشه اتاق درگیر بچه بودن. ضربان قلبم بالا رفته بود و عجیب هیجان زده بودم. دلم میخواست هرچه زودتر اون موجود کوچیکی که صدای گریه‌اش به گوشم میرسید و بغل کنم و ببوسم. واسه همین بی‌طاقت رو به عطیه گفتم: میاریش ببینمش؟ عطیه با ذوق و شوق گفت: الهی تصدقتون بشه. الان میارمش. لباس تنش کنن سرما نخوره. کاش بیدار بودید و اون صحنه‌ای که خان واسه اولین بار دیدشو میدیدید. نمیدونید چطور واسش ذوق میکرد. بچه رو که دید از سر خوشحالی کم مونده بود رقیه رو هم ببوسه. به خدا که تو تموم عمرم تیمور خانو اینطور ندیده بودم. اشک هممونو در آورده بود. لبخندم عمیق‌تر شد و چش دوختم به کبرا خانم که داشت بچه‌مو به سمتم می آورد. دست دراز کردم و موجود بیقراری که داشت قلبمو از سینم بیرون می آورد در آغوش گرفتم. و یه دفعه انگار همه چیز تغییر کرد. انگار من دیگه اون نفیسه بچه سالی که چشمش دنبال عروسک و خاله بازی بچه‌ها بود نبودم. انگار توی لحظه بزرگ شده بودم. قلبم برای نوزادی که تو بغلم بود میتپید و شک نداشتم تا آخر عمر نمیتونستم اون لحظه رو فراموش کنم. پسر گریونم و بغل گرفتم و اشک نشست روی صورتم. اگه 1 سال اندی قبل کسی به هم میگفت به زودی مادر میشم، هرگز باورم نمیشد. اما من مادر شده بودم. نفیسه یه بچه سال و سر به هوا مادر شده بود. چه کلمه عجیب و غریب و سنگینی. نمیتونستم باور کنم که این بچه از پوست و گوشت و استخون منه. نمیتونستم باور کنم این بچه همون بچه‌ای که شب و روز باهاش حرف میزدم و از درد و قصه هام میگفتم. آهسته پشت دستش رو بوسیدم و رو به کبرا خانم گفتم: چرا همش گریه میکنه؟ خندید و گفت: بچه هست دیگه ننه. گشنس لابد. بعدم با کمک رقیه خانم تلاش کردیم تا بتونم به پسرم شیر بدم. اما انگار نمیشد. رقیه خانم میگفت به خاطر زایمان زود هنگاممه. اما کبرا خانم عقیده داشت به خاطر اینه که من هنوز جستم خیلی ریزه و بچه به خاطر همین نمیتونه شیر بخوره. تلاششون اما بیفایده بود. پسرم با وجود گرسنگی توان خوردن شیر رو نداشت و گریه‌هاش همه رو کلافه کرده بود. جوری که بعد از چند دقیقه تیمور خان که مشخص بود پشت در بوده طاقت نیورد و وارد اتاق شد. خنده از لبش دور نمیشد و چشماش برق میزد. رقیه که علت گریه بچه رو براش توضیح داد، تیمور خان اخم میکرد: خب برید براش دایه پیدا کنید. اگه نمیتونه شیر مادرش رو بخوره،
بگردید و یه دایه درست حسابی براش بیارید. پس شما رو گذاشتم اینجا که حواستون به چی باشه. هر چقدر لازم باشه خرج میکنم. فقط یه دایه خوب و قابل اعتماد بیارید. زود باش رقیه خانم. نشستی چی رو نگاه میکنی اینجا؟ تو زنای زایمان کرده ی آبادی رو بهتر میشناسی. برو یه زن بی دردسر و جوندار رو بیار تا پسرمو سیر کنه. رقیه خانم چشمی گفت و سریع از جا بلند شد. کبرا خانومم به بهونه آبغند آوردن برای بچه از اتاق بیرون رفت. با رفتنشون تیمور خان به هم نزدیک شد. کپکش خروس میخوند و حسابی سر کیف بود. کنارم نشست و در حالی که چشم از بچه نمیگرفت گفت: دنیا رو به هم دادی. هرچی ازم میخوای بگو. لب کشیدم و زمزمه کردم: میخوام اونی که حالم داد و باعث شد بچه‌م زودتر از موعد به دنیا بیاد و برام پیدا کنی تیمور خان. سکوت کرد و بعد از مکسی کوتاه گفت: فقط دامنشو دیدی؟ هیچ نشونه دیگه ای نداری؟ سری تکون دادم و گفتم: نه، موقع افتادم فقط یه لحظه دامنشو دیدم. تیمور خان نفس عمیقی کشید. غمت نباشه. خدا رو شکر که خودت و بچه سالمید. ولی شک نکن هر طور شده میگردم و اون کسی که میخواسته بلایی سر شما بیاره رو پیدا میکنم و وسط همین حیات به سزای کارش میرسونمش. فعلا تو فقط به فکر سلامتی خودت و این بچه باش. سپردم برات غذاهای مقوی درست کنن. میخوام زودتر جون بگیری و سر پا بشی تا بتونی حسابی مراقب بچه‌مون باشی. وقتی گفت بچه‌مون انگار قند تو دلم آب شد. با شوق به پسرم که از گرسنگی خوابش بود نگاه میکردم که خانم که انگار دلش نمیخواست چشم ازش برداره کمی بعد دست کرد و از توی جیب کتش جعبه‌ای بیرون آورد و گذاشت کنارم و گفت: اینو برای تو گرفتم. مقداری پولم گذاشتم تو این جعبه. ننت که اومد دیدنت بده بهش و بگو شیرینی به دنیا آمدن بچه‌ست. ازش تشکر کردم و جعبه رو باز کردم. طبق معمول همیشه گردنبند طلای سنگینی تو جعبه بود به همراه دستبند و یه انگشتر بزرگ که نگینای سبز زمردی داشت. پول زیادی هم تو جعبه بود و خان به مناسبت تولد بچه‌اش حسابی خودش رو تو خرج انداخته بود. خان دست پسرمون رو گرفت و بوسید و گفت: ببخش اگه موقع زایمان تندی کردم. بابت از دست دادن این بچه میترسیدم و حواسم نبود چه میگم. نذر کردم اگه بچم سالم بود پای پیاده تا مشهد برم برای زیارت. 100,000 مرتبه شکر که خدا منو بعد از سالها به مراد دلم رسون. داشتن این بچه رو بعد از خدا مدیون تو هم. بعدم خم شد و پیشونی منو بوسید. و اما این حرکتش دقیقاً همزمان شد با باز شدن در و ورود فیروزه به اتاق. فیروزه که انگار خبر نداشت خان توی اتاقه و واسه همینم بی در اومده بود با دیدن اون صحنه یهو جا خورد و نگاهش رنگ نفرت گرفت و به آرومی گفت: چشمتون روشن تیمور خان. پا قدمش پر از خیر و برکت باشه. تیمور خان بدون اینکه نگاهی کنه به سردی ازش تشکر کرد و در حالی که مشخص بود دل چشم برداشتن از پسرشو نداره کمی عقب رفت و گفت: مراقب خودت باش نفیسه. هوای پسرم هم داشته باش. من باید برم تا جایی ولی غروب نشده برمیگردم. بعدم از جا بلند شد و جوری که انگار به در میگفت تا دیوار بشنوه گفت: این بچه نور چشم من و خانوادمه. خالی به تنش بیفته تک تک اعضای این امارت باید جوابگو باشن. فیروزه کمی جلو اومد و با لحن آرومی گفت: نگران نباشی تیمور خان. من حواسم بهشون هست. تا مادر جون بیاد من خودم شخصا مسئولیت سلامت نفیسه و پسرتون رو به عهده میگیرم. خیالتون راحت. خان نیشخندی زد و بدون اینکه جوابش رو بده از اتاق بیرون رفت. با رفتنش انگار اما فیروزه رنگ عوض کرد. دروغ چرا؟ ازش ترسیدم. تا اون روز فقط خودم بودم. اما الان پای بچه‌م وسط بود. بچه‌ای که برای دور کردنش از هر گزندی حاضر بودم جونمو هم بدم. نفس عمیقی کشیدم و بچه رو به خودم چسبوندم. فیروزه از همون پوزخندای معروفش زد و گفت: فکر نکن یه بچه گذاشتی بغل خان همه چی برات یه دفعه عوض میشه. یه بچه که چیزی نیست. 100 تا بچه هم بیاری تو بازم یه رعیت زاده یه بدبختی که خانواده‌ات به خاطر پول تیمور خان تو رو به عقدش در آوردن. یه رعیت زاده یه بدبخت که اگه خان یه روز هوای خانواده‌تو نداشته باشه از گشنگی میمیرن. اول خواستم مثل همیشه ساکت بمونم و جوابشو ندم، اما نمیشد. من الان یه مادر بودم. مادری که باید واسه بچهش مادری میکرد و طرفداریای خانم انگار کمی بهم جرأت داده بود. واسه همین عین خودش به سردی گفتم: خانواده من به قول تو رعیتن و همیشه چشمشون به دست اربابشون بوده. درست، حرفی نیست. اما خانواده تو چی؟ فکر نمی‌کردم با اون ثروت و شکوهی که ازش این و اون حرف می‌زدن چشمشون به یه تیکه زمین من باشه و به خاطرش اینطور داد و هوا را بندازن. کم مونده بود امارت رو سرمون خراب کنن. منو بگو اون روز فکر کردم به خاطر حال و روز تو اومدن.
نگو چشمشون دنبال یه چیز دیگه بوده. اینو که گفتم فیروزه که اصلاً توقع نداشت اینطور جوابشو بدم با خشم قدمی به سمتم برداشت. یا آن ترسیدم. اما سری خودم رو جمع و جور کردم و سور زدم تو چشماش و با جدیت ادامه دادم. انگشتت به من بخوره خان تاوان سختی ازت میگیره. مردون نفیسه ی احمقی که جرئت نداشت از خودش دفاع کنه. بهتر از این به بعد حواست باشه چطور با من حرف میزنی. یادت که نرفته من مادر وارث این ثروت و املاک اربابیم. الانم اون وارث تو بغل منه. جوری رفتار کن که 4 صباح دیگه وقتی قدرت افتاد دست پسرم با ذلت و خواری از این عمارت پرتت نکنم بیرون. فیروزه که مشخص بود حسابی پس افتاده، زبونش کامل بند اومده بود. باورش نمیشد این حرفا از دهن من بیرون اومده باشه. از نفیسه مهربون و احمقی که بدترین ظلما رو میبخشید و با سادگی ازشون میگذشت. حقیقتا خودم هم باورم نمیشد. اما انگار مادر شدم به هم قدرت داده بود. فیروزه چند باری دهنش رو باز و بسته کرد. اما انگار نمیدونست در جواب من چی بگه. در نهایت اما با خشم و نفرتی عمیق گفت: اینقدر به بچه تو بغلت نناس. کسی که از آینده خبر نداره. یهو دیدی یه شب خوابیدی، صبح پا شدی و جسم بیجون بچه تو بغلت بود. یا چه میدونم، شاید شبونه آل اومد و بچه تو برد. میخوام ببینم اون موقع میخوای به چیت بنازی. هان، اصلا 10 بار بچه بیار. 10 تا پسر بذار بغل خان. من میتونم یکی یکیشونو ازت بگیرم و داغ تک تکشونو به دلت بذارم. اینا رو گفت و اجازه نداد جوابشو بدم و با سرعت و در عین حال عصبانیت به سمت در رفت. لحظه آخر اما وقتی میخواست پاشو از در اتاق بذاره بیرون، یا آن دامنش کمی پرید بالا و چشمم به مچ پای گلیش افتاد و شکی که به دلم افتاده بود تقریبا به یقین تبدیل شد. خیلی محتمل بود که فیروزه منو هل داده باشه. هم انگیزه این کارو داشت، هم خوب که فکر میکردم اون دامنی که تو پای اون زن دیده بودم دامنی نبود که کلفت و ناکرا بپوشن. درسته یه لحظه فقط چشمم خورده بود، اما خب در اون حدی بود که تشخیص بدم پارچه گرون قیمتیه. از اون طرفم مطمئن نبودم، اما احساس می‌کردم اون دامنو قبلا پای فیروزه دیدم. ضربان قلبم بالا رفته بود و ذهنم درگیر فیروزه بود. وقتی تا این حد پیش رفته بود، بعید نبود روزی بلایی سر بچم بیاره. مخصوصاً که خیلی بی‌پروا تهدیدم کرده بود. رقیه خانم یه دایه واسم پیدا کرده بود و همراه کبرا مادر عطیه فرستاده بود امارت. اونم اومده بود به اتاقم و داشت بچه رو سیر می‌کرد. کبرا خانم که از سیر شدن بچه مطمئن شد، اونو از بغل دایه گرفت و گفت: خب خدا رو شکر که بچه سیر شد. اکرم خانم، خان دستور داده بیاید اینجا توی یکی از اتاقای پایین زندگی کنید تا وقتی که بچه بتونه شیر مادرش رو بخوره باید همینجا بمونی. بابتش هم خان پول خیلی خوبی بهت میده. اکرم خانم با گوشه چارقدش اشک چشمش رو پاک کرد و گفت: دست شما درد نکنه کبرا خانم. از وقتی آقا باقر پاش شکسته و خونه نشین شده به خدا که محتاج یه لقمه نون شدیم. وقتی فهمیدم دنبال دایه میگردید نور امیدی تو دلم روشن شد. دست رقیه خانومم درد نکنه. خدا رو شکر که این شازده پسرم شیرمو گرفت و رو سفید شدم. کبرا خانم که بچه رو در آغوش گرفته بود و سرشو گذاشته بود روی شونش و کمرشو آروم آروم ماساژ میداد گفت: غمت نباشه. این بچه حتی اگه شیر ننش رو هم بخوره بازم خان گفته شما میتونید همیشه اینجا بمونید. میخواد یه نفر 6 تن حواسش به پسرش باشه. از دست و دلبازی تیمور خانم که خودت خبر داری. اگه همه چیز طبق میلش باشه نمیذاره خودت و خانواده‌ات سختی بکشید. بی‌حوصله دراز کشیدم و پتو رو روی خودم کشیدم. اصلا آروم و قرار نداشتم و احساس امنیت نمی‌کردم و میدونستم تا بلقیس خانم نیاد آروم نمیگیرم. اون روز تا شب لحظه چشم از پسرم بر نداشتم. همش حرفای فیروزه میومد تو ذهنم و ترسم بیشتر و بیشتر میشد. اینقدر دلهره داشتم که انگار شیرم خوش شده بود. شب که شد و اول عطیه با سینی شام و بعد خان وارد اتاق شدن، توی تصمیم آنی لب باز کردم و تا عطیه سفره رو بچینه همه چیزو به خان گفتم. بهش گفتم فیروزه اومده و تهدیدم کرده و چه حرفایی زده. خان با تعجب نگام کرد و گفت: واقعا فیروزه این حرفا رو زده؟ آره. برای لحظه‌ای پشیمون شدم از گفتن حقیقت، اما واقعا راه دیگه‌ای نداشتم. اصلا شاید از اول اشتباه کردم که پادرمیونی کردم تا خان فرصت دوباره‌ای به این زن بده. اما حالا هر چی که بود گذشته بود و منی که نه کسی رو تو اون امارت داشتم که هوامو داشته باشه، نه قدرتی برای مقابله با زن اول خان، پس باید حرفمو میزدم. هرچند به حرف بلقیس خانم گوش کرده بودم و سعی کرده بودم عده‌ای از کلفتا با انعام دادن و محبت کردم به سمت خودم بکشونم، اما بازم برای اونا حرف فیروزه‌ای که مغضوب خان بود
از حرف من بیشتر ارزش داشت. به قول فیروزه هر کاریم می‌کردم من باز یه رعیت زاده بودم و فیروزه دختر مرد ثروتمندی بود که ثروتش کم از ثروت خان نداشت. تیمور خان با شنیدن حرفم عمیقاً به فکر فرو رفته بود. اخماش تو هم بود و لب به غذایی که جلوش بود نمیزد. ولی با این حال منو مجبور کرد تا حسکاچی و غذاهای مقوی که واسم پخته شده بود بخورم. بعد از سکوتی طولانی از جا بلند شد و گفت اینجوری نمیشه. باید برم با فیروزه حرف بزنم ببینم درد این زن چیه. به سمت در رفت و قبل از بیرون رفتن گفتی فیروزه تهدید کرده که جون این بچه رو میگیره. سری به نشونه یه تایید تکون دادم. خان زیر لب چیزی گفت و با عصبانیت بیرون رفت. با رفتنش اما دلهره افتاد به جونم. دعا میکردم فقط زودتر بلقیس خانوم بیاد. وقتی اون بود فیروزه جرأت نمیکرد زیاد به من نزدیک بشه یا نگاه بدی به بچم بندازه. یا حداقل من اینطور فکر میکردم. کمی بعد کبرا خانوم و عطیه و اکرم اومدن تو اتاق. کبرا خانوم به کمک عطیه مشغول جمع کردن سفره و اتاق شدن و اکرم هم پسرمو برداشت و شیرش داد. همش گوش به زنگ بودم و منتظر بودم که صدای بحث و دعوا از اتاق فیروزه به گوش برسه. اما اون شب نه تنها خبری از دعوا نشد بلکه دیگه حتی خبری از خود خانم نشد. اما من اون شب تا خود صبح چش روی هم نذاشتم. نه جرأت اینو داشتم که چشم از پسرم بگیرم، نه دلهره بابت نیومدن خان اجازه میداد که خواب چشمم بیاد. صدای خور و پف اکرم کل اتاقو گرفته بود و من جلوی پنجره قدی اتاقم ایستاده بودم و خیره به حیاط تاریکی بودم که نور کمجون چند تا فانوس بعضی جاهاشو سایه روشن انداخته بود. همونطور که تو فکر بودم یهو متوجه رد شدن کسی شدم. تو تاریکی شب درست نمیتونستم تشخیص بدم کیه، اما طولی نکشید که فیروزه رو دیدم که بغچه به بغل داشت به سمت حمام کوچیکی میرفت که خان اواخر بارداری من به خاطر شرایطم تو گوشه ی حیاط عمارت بنا کرده بود تا من مجبور نباشم برای حمام کردم به گرمابه برم و برگردم. آهی از ته دل کشیدم و پرده رو انداختم. پس خان شبو با فیروزه گذرونده بود، اونم بی توجه به تهدیدای فیروزه، و من با ترس حتی لحظه‌ای نتونسته بودم بخوابم. اون شب برای اولین بار یه حسی شبیه به حسادت بهم دست داد. نمیدونم، شایدم اشتباه میکردم. هرچی که بود اون حسو تا اون روز تجربه نکرده بودم. محبت خان تو همون مدت باعث شده بود کم کم بهش علاقه‌مند بشم و حالا نمیتونستم قبول کنم که خان با وجود اون تهدیدا و خطاکار بودن فیروزه منو اینطور چشم به انتظار گذاشته و پیش اون مونده. با غصه برگشتم سر جام. پسرم بیدار شده بود و داشت بیقراری میکرد. بغلش کردم و سعی کردم خودم بهش شیر بدم. خواب اکرم و کبرا خانومم که موقت پیشم مونده بود تا ننم بیاد اونقدر سنگین بود که متوجه بیدار شدن پسرم نشده بودن. با خودم گفتم تیمور خانم دلش خوشه این دو نفر رو فرستاده مراقب من و بچه باشن. به هر سختی بود اونقدر تلاش کردم تا بالاخره تونستم کمی بهش شیر بدم. اون شبم با بچه‌مو سپردم به خدا و ازش خواستم جون منو بگیره، اما خاری به پای طفل معصومم نره. خیلی خوب میدونستم تو این دنیا جز پسرم کسی رو ندارم و باید عین چشمم مراقبش باشم. صبح زود با صدای گریه پسرم چشم باز کردم. در اصل خواب نبودم و فقط چشمامو از خستگی روی هم گذاشته بودم. کبرا خانوم با دیدنم هول کرده گفت خدا مرگم بده خانوم، این چه حال روزیه؟ رنگ به صورت ندارید. چشماتون چرا اینقدر قرمز شده؟ به آرومی گفتم پسرمو بده خودم شیرش میدم. دیشب تونستم. کبرا خانوم سیلی به صورتش زد و با شرمندگی گفت تو رو خدا ببخشید خانم جان. به خدا نفهمیدم دیشب چطور خوابم برد. نیست که از صبح زود بیدار میشم و یه بند سر پامو کار دارم. شب که میشه عین میت میافتم. دیگه نمیفهمم دور و اطرافم چه خبره. اما ایشالله از امروز ننه و خواهراتون میان. خان یکی رو فرستاده پیشون. بلقیس خانم و قادر خانم امروز و فرداست که برسن. لبخند محوی زدم و پسرمو بغل گرفتم و گفتم دوست دارم اسمشو بذارم محمد. قشنگی به نظرت؟ کبرا خانم لبخندی زد. خوشنام باشه ننه، ولی حق انتخاب اسم با جد پدریه. واسه همینم تیمور خان دست نگه داشته و اسمی براش نذاشته تا قادر خان بیاد. با این حرف کبرا خانم ذوقم کور شد و آهانی گفتم و به اجبارش لقمه کره و عسل خوردم. 2 ساعتی از صبحونه گذشته بود و پسرم تازه خوابش برده بود. منم اونقدر خسته بودم که بی اختیار چشم بسته بودم و خوابم برده بود. تو خواب و بیداری اما حس کردم کسی در اتاقمو باز کرد و کمی بعد احساس کردم یکی پسرمو از کنارم برداشت. با وحشت چشم باز کردم و سر و سیمه از جا بلند شدم.
قلبم تون تون میزد و کل بدنم میلرزید. چشتر خوندم تو اتاق و فیروزه رو دیدم که لبه یه تاقچه نشسته بود و پسرمو تو بغلش گرفته بود و با لبخند نگاش میکرد. نفهمیدم چطور از جا بلند شدم و به سمتش رفتم. با خرش دست دراز کردم و بچه رو ازش گرفتم و بهش توپیدم. اینجا چی کار میکنی؟ با اجازه کی اومدی تو اتاق من؟ اصلا به چه حقی دست بچه من زدی؟ برو بیرون، زود باش. و محکم پسرمو به خودم چسبوندم. فیروزه با ناراحتی گفت: وا، این کارا چیه میکنی نفیسه؟ مگه من چی کار کردم؟ داشتم رد میشدم دیدم صدای گریه بچه میاد. گفتم بیام داخل ببینم چه خبره. دیدم تو خوابی، گفتم بغلش کنم آروم شه. والا من فقط میخواستم تو استراحت کنی. قدمی به عقب برداشتم و با عصبانیت گفتم: واسه من فیلم بازی نکن. میخواستی بلایی سر بچم بیاری. حتما میخواستی از پنجره پرتش کنی پایین. دیگه حق نداری وارد اتاق من بشی. یالا از اتاقم برو بیرون. فیروزه لب ورچید و آهی کشید. اما من فقط خواستم کمکی کرده باشم. وقتی دیدمش دلم براش رفت. خدا حفظش کنه. خیلی بچه شیرینیه. شبیه تیمور خانه. این مظلوم بازیاشو اصلا نمیتونستم باور کنم. واسه همین عین خودش پوزخندی زدم و گفتم: این حرفا رو به کسی بزن که تو رو نشناسه، که از افکار کثیف تو خبر نداشته باشه. انگار یادت رفته تو دیگه زن محبوب خان نیستی که هر کاری دوست داشته باشی بتونی انجام بدی. هر وقتم یادت رفت کافیه بری جلوی آینه و به موهات نگاه کنی. بعد از اینم نمیخوام تو رو نزدیک خودم و بچم ببینم. فیروزه با غم و غصه‌ای که از نظر من ساختگی بود گفت: باشه، اگه تو اینجوری راحت تری چشم. من دیگه پامو تو اتاقت نمیذارم. اما دل شکستن اصلا خوب نیست. اصلا نمیفهمیدم علت این رفتارای مظلوم نمایانش چیه. این لحن حرف زدن اصلا به فیروزه نمیومد. اما وقتی صدای گرفته خان رو شنیدم فهمیدم این زن حیله‌گرتر از اون چیزیه که فکر میکردم. نفیسه. با بهت به عقب برگشتم. خان جلوی در اتاق ایستاده بود و اخماش حسابی در هم بود. دست باچه شدم. اصلا فکر نمیکردم خان حرفامو بشنوه و تازه فهمیده بودم علت مظلوم نمایی فیروزه چی بوده. ظاهرا خان دقایقی بود که تو آستانه در ایستاده بود و من بی‌خبر بودم. با 2 قدم بلند خودشو به ما رسوند و با جدیت گفت: این چه طرز حرف زدن نفیسه؟ لب گزیدم و بریده گفتم: من خان بچم ترسیدم. یعنی فکر کردم میخواد بلایی سر بچم بیاره. شما که از همه چیز خبر دارید خان. تیمور خانم و برخلاف انتظارم که توقع داشتم از من دفاع کنه نزدیک فیروزه شد و دستش آروم گذاشت پشت کمرش و گفت: فیروزه خطا کرده، خودش هم قبول داره تو ماجرای نامه مقصر بوده. اما من بهش حق میدم، چون انقدر عاشقانه منو دوست داشته که نمیتونسته زن دیگه ای رو کنارم ببینه. اما الان سر به راه شده. با وجود فشار خانواده‌اش برای متارکه کردن از من به خاطر علاقه‌ای که به من داره پای زندگیش مونده. منم خوش ندارم باعث ناراحتیش بشم. گذشته‌ها گذشته و بهتره دیگه در موردش حرفی زده نشه. فیروزه خطا کرد و تاوانش رو هم سخت داد. تو هم بهتره حواستو جمع کنی و بفهمی با کی داری حرف میزنی. باورم نمیشد. هرگز نمیتونستم باور کنم که تیمور خان با این لحن با منی که به قول خودش مادر بچهش بودم و اونو به آرزوی دیرینش رسونده بودم حرف بزنه. به سختی جلوی ریختن اشکمو گرفتم و بغضمو قورت دادم و گفتم: تیمور خان، شما مختارید با زنتون آشتی کنید، حرفی نیست. با زنی که داشت دامن ناموس شما رو لکه‌دار میکرد آشتی کنید. ولی من نمیتونم به زنی که قصد کشتنمو داشته اعتماد کنم. ازم نخواهید بچه‌مو به زنی بسپرم که به سرمو تهدید به مرگ میکنه. فیروزه سر زیر گریه و با مظلومیت گفت: چطور میتونی این تهمت رو به من بزنی؟ من میخواستم تو رو بکشتم بدم. من میخواستم به بچه‌ت آسیب بزنم. خدا منو بکشه اگه همچین قصدی داشته باشم. من حتی اگه با تو مشکل داشته باشم به خاطر دل تیمور خان هرگز نمیتونم اینجور کاری کنم. بعدم بازوی خانو چسبید و جلوی چشمای متعجب من گفت: تیمور جان، تو بگو من چطور میتونم به پسر تو، به جگرگوشه تو آسیب بزنم؟ من فقط یه بار خطایی کردم که از سر خشم و بچگی بود. به خدا که بعدشم پشیمون شدم و بابتش تاوان هم دادم. نفیسه هم تازه زایمان کرده، خیلی ضعیفه. حتی نمیتونه به بچه‌ش شیر بده. حرفایی هم که میزنه حتما از سر ترسه. بعدم صداشو یواش‌تر کرد و با بدجنسی نگاهی به من انداخت و گفت: تیمور خان، این زن انگار مشاعرشو از دست داده. داشتم دیوونه میشدم از این که میدیدم بعد از اون همه اتفاق تیمور خان طرف اون زن هیله‌گر رو گرفته. داشتم به جنون میرسیدم.
از اینکه فیروزه خیلی خوب بلد بود با زبونبازی تیمور رو به سمت خودش بکشه خیلی کفری بودم. من دیگه نفیسه سابق نبودم. من مادر بچه مردی بودم که دیگه ته قلبم بهش علاقه داشتم و برای حفظ جایگاهم و زندگیم حاضر بودم هر کاری بکنم. تیمور خان خواست پسرم رو ازم بگیره که ناخواسته فریادی کشیدم و خودم رو عقب کشیدم. صدای فریادم باعث بیدار شدن و گریه کردن پسرم شد. اونقدر دلهره داشتم که نمیدونستم چطور آرومش کنم. گریه می‌کردم و سعی می‌کردم با تکون دادن گریه‌ش رو بند بیارم، اما موفق نمی‌شدم. در نهایتم تیمور خان که مات و مبهوت فقط منو نگاه می‌کرد با خشم پسرم رو ازم گرفت و تو بغل فیروزه گذاشت و به آنی دیدم که بچه تو بغل فیروزه آروم شد. با دیدن این صحنه داشتم دق می‌کردم. نمی‌خواستم. هرگز نمی‌خواستم حتی واسه ثانیه‌ای بچم تو بغل اون زن باشه. اونم این که تو بغلش اینطور آروم بگیره. از طرفی هم نمیدونستم باید چطور رفتار کنم تا خان رو از خودم دلگیر نکنم. چند تا نفس عمیق کشیدم تا بتونم به خودم مسلط باشم و بعد دست دراز کردم و گفتم بچه‌مو بده. گشنه است، باید شیرش بدم. فیروزه با لبخند بچه رو گذاشت بغلم و من با دلهره پشتمو بهشون کردم تا بچه رو شیر بدم. اما هر کاری میکردم موفق نمیشدم. پسرم مدام گریه میکرد و منو پس میزد و من اونقدر کلافه شده بودم که دیگه اختیار اشکام دست خودم نبود. خان که معلوم بود حسابی از شنیدن صدای گریه بچه بی‌طاقت شده، رو به فیروزه گفت برو بگو دایش بیاد. لج کرده بودم و میخواستم فقط خودم به بچم شیر بدم. میخواستم به همشون ثابت کنم که بچم به من نیاز داره و فقط من میتونم بهش شیر بدم. اما نمیشد. هرچی تلاش میکردم بازم موفق نمیشدم. اکرم که هر زده وارد اتاق شد، خان با خشم بهش توپید و گفت کدوم گوری بودی؟ مگه قرار نبود چشم از این بچه بر نداری؟ من پول یامف ندارم به تو بدم زنی که بفهمم به وظیفت عمل نکردی پرتت میکنم بیرون. اکرم تون معذرت خواهی کرد و پسرمو برداشت و رفت پشت پرده تا بهش شیر بده. با رفتنش فیروزه با ناز رو به خان کرد و گفت والا این دختر ضعیفه. با این قد و قامتش اگه شیری داشته باشه هم برای این شیر پسر عین سمه. بی خود نیست بچه از وقتی به دنیا اومده یه ریز داره گریه میکنه و اصلا حاضر نیست شیر مادرش رو بگیره. من میگم یه مدت این بچه رو بسپرید به من. هم نفیسه یکم استراحت کنه و حالش بهتر بشه، هم من حواسم بهش هست و بدایش سخت میگیرم تا این بچه اینطور گشنگی نکشه. خواستم اعتراض کنم که خان نگاه بدی بهم انداخت و گفت نه نیازی نیست، فعلا پیش مادرش باشه. اما تو هم حواست بهشون باشه. تا ننم از شهر بیا زحمت بکش و بهشون سر بزن. دوست ندارم صدای گریه بچه‌م به پیش تو عمارت. فیروزه هم با چاپلوسی گفت چشم تیمور خان، خیالتون راحت. از امروز من 6 دنگ حواسم به پسر شماست. نمیذارم اخمی به صورتش بشینه. بعدم جلوی چشم من همراه خان از اتاق بیرون رفتن. نگاه پیروزمندانه فیروزه اون لحظه آخر و لبخند مرموزش آتیش به جونم میزد. دلم میخواست با دستای خودم از بین ببرمش. به خودم قول داده بودم اجازه ندم به بچم نزدیک بشه. نمیخواستم کم کم جای منو برای بچم بگیره. اما پسری که تو خفا محمد صداش میزدم به شدت بیقرار بود. شبا تا خود صبح گریه میکرد و هیچ کسی نمیتونست گریه هاشو بند بیاره. کل شبا همراه عطیه و اکرم بالای سرش بیدار میموندیم. عطیه میگفت بچه درشت بوده و چشمش زدن و کبرا خانم عقیده داشت شیر دایش براش سنگینه و باید دنبال دایه دیگه‌ای واسش بگردن. اکرم هم کل تلاششو میکرد تا بچه رو آروم کنه. اما محمد به محض سیر شدن شکمش شروع به گریه میکرد و لحظه آروم قرار نداشت. 3 روز بعد از تولد بچم بود که بالاخره سر و کله ننه و فرنگیس پیدا شد. با دیدنشون دل سیری گریه کردم. هرچند ننه مدام تشرم میزد و نیشگونای ریزی ازم میگرفت تا ساکتم کنه. اما من بدجور دلم پر بود. از تیمور خانی که چشمش فقط بچه رو میدید و هر بار صدای گریه بچه بلند میشد تشرشو به من میزد و میگفت بیارزم. میگفت از روز اول اشتباه کردم اومدم یه دختر کم سن و سالو گرفتم. میگفت فیروزه باید مادر این بچه میشد. بس که با حوصله است و تا آخر این بچه رو به کشتن میدی. عجیب بود. اما چند باری که فیروزه بچه رو بغل گرفته بود سری آروم میگرفت و من کم کم احساس میکردم تیمور خان درست میگه و من عرضه نگهداری از این بچه رو ندارم. حتی گاهی به سرم میزد بچه رو کلا به فیروزه بسپرم. خصوصا زمانایی که میدیدم چطور تو بغل فیروزه آروم میشه و اونطور راحت میخوابه. اما سری پشیمون میشدم. نمیخواستم 2 دستی بچه‌مو تحویل اون زن بدم.
اگه این کارو میکردم چه بسا که خان منو برمیگردون خونه آقام. ننه با حرص منو از بغلش کشید بیرون و گفت درد نگیری دختر، چرا گریه میکنی؟ تو الان نباید خنده از رو لبت دور بشه. اون وقت گریه میکنی. با بغض ماجرا رو براش تعریف کردن. فرنگیس بچه رو بغل گرفت و گفت مگه میشه نفیس؟ یعنی تا بغل شما سر گریه میکنه تا اون وزده بغلش میگیره آروم میشه؟ یه وقت جادو جنبلی کاری نکرده باشه واسش. کلافه سری تکون دادم و گفتم کدوم جادو جنبل خواهر من؟ حرفم تموم نشده دوباره بچه بنای گریه گذاشت. سری از جا پا شدم و بغلش کردم و گفتم فرنگیس زود در و پنجره رو ببند. خواهن صدای گریه‌اش رو بشنوه بلوا به پا میکنه. بعدم سعی کردم با تکون دادن و هیش گفتن آرومش کنم. اما مدامی قراری میکرد و از گریه دیگه داشت صورتش کبود میشد. توی اون 3 روز سر جمع حتی 10 ساعتم نخوابیده بودم و نمیدونستم که این چه مصیبتی بود که این بچه مدام گریه میکرد و فقط تو بغل فیروزه آروم میگرفت. کبرا خانم دنبال دایه دیگه‌ای بود و من حس میکردم خیلی زود کم آوردم. با گریه بچه رو روی پام گذاشتم و مشغول تکون دادنش شدم. ننه کمی نزدیک شد و نگاهی به بچه انداخت و گفت این بچه رو بردین حموم؟ سرما نخورده باشه. سری تکون دادم و گفتم نه والا. کبرا خانم گفت باید 10 روزش بشه بعد حمومش بدیم. میگفت الان هوا سرده. اگه تن بچه رو آب بزنیم سرما میخوره. ننه دوباره بچه رو وارسی کرد و گفت این بچه انگار جایش درد میکنه. یعنی اینجور به نظر میرسه. دایش غذای باددار نمیخوره؟ نه ننه. کبرا خانم و عطیه حواسشون به خورد و خوراک دایش هست. تازه دختر خودش رو هم داره شیر میده. دخترش 1 ماه از بچه من فقط بزرگتره. پس چطور اون مشکلی نداره؟ کی لباسش رو تنش میکنه؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم من که نمیتونم. همیشه اکرم این کارو میکنه. دایش رو میگم. ننه اخ میکرد. به این زنه اکرم چقدر اعتماد داری؟ همزمان با این حرفش بچه رو از بغلم گرفت و بی توجه به دمای اتاق لباسش رو از تنش کشید بیرون. من تا اون روز حتی تن لخت بچم رو هم ندیده بودم. اکرم همیشه میگفت اینجا نمیشه عوضش کرد. میگفت پشت پرده جریان هوایی نیست و گرمتره. و تو این 3 روز چند باری که مجبور شده بود لباسش رو عوض کنه همون پشت این کارو کرده بود و تیز و فرس بچه رو برگردونده بود داده بود بغلم. ننه که لباس بچه رو در آورد طولی نکشید که گریه بچه قطع شد. با تعجب گفتم گریهش بند اومد ننه. ننه پوزخندی زد و یه تیکه خار تیز و کوچیک رو نشونم داد و گفت بایدم بند بیاد. کمر بچه رو ببین. با وحشت نگاهی به کمرش انداختم. رد اون خار روی کمرش مونده بود. سرم درد میکرد و هیچ نمیفهمیدم اون خار از کجا اومده. بعد از 3 روز بچم انگار تازه به آرامش رسیده بود و راحت شیرمو گرفت و موقع شیر خوردن خوابش برد. اشکم لحظه‌ای بند نمیومد. ضربه‌ای به در اتاق خورد و کمی بعد اکرم وارد شد. اشاره‌ای به فرنگیس کردم تا بیرونش کنه و به کمک ننه یه دست لباس تمیز تن محمد کردم و خوابوندمش زمین و با صدای آرومی رو به ننه گفتم اکرم چرا باید این کارو بکنه ننه؟ اونم پا به پای من این 3 روز بیدار بوده. آخه مگه مریضه که بخواد اینطور خودش رو اذیت کنه؟ ننه مکسی کرد و گفت خوب فکر کن نفیس. وقتی بچه رو شیر میدادی گریه بچه بند میومد؟ سری تکون دادم و گفتم بله. وقتی شیر میخورد ساکت بود اما به محض اینکه میدادش دست من گریه ها شروع میشد. ننه چشماشو ریز کرد و گفت حتما کار این زنی که فیروز است. لابد بهش پول داده تا این کارو بکنه. اینجوری بخوان ثابت میکرده که تو نمیتونی از پس این بچه بر بیای. میخواسته خیلی راحت بچه رو از چنگ در بیاره. شیر تو که نمیخورد. تو بغلت هم که نمیمون. دیگه دلیلی نداشت خان بچه رو به تو بسپره. چنگی به موهام زدم و لباس پسرم رو بالا زدم و با دقت بیشتری به کمر پسرم نگاه کردم. چند جایی کمرش زخم بود. با دیدن زخما جیگرم آتیش میگرفت. فیروزه چطور زنی بود؟ چطور میتونست این بلا رو سر یه طفل بیگناه بیاره؟ چقدر میتونست بیرحم باشه که هیچ اهمیتی به درد و رنج و گریه های یه بچه نده و واسه رسیدن به هدف خودش از کثیف‌ترین راه‌ها وارد بشه. برای بار چندم مطمئن شدم که بزرگترین اشتباهم زمانی کردم که واسطه اونو خان شدم تا خان ببخشدش و یه فرصت دیگه بهش بده. از فکر و خیال که بیرون اومدم با صدای گرفته‌ای گفتم میبینی ننه؟ میبینی چه کار کرده این شیطان صفت؟ حق با تو بود. از روز اول نباید جلوش کوتاه میامدم. هر بار تیکه‌ای بارم کرد ساکت موندم بلکه دست از سرم برداره. ولی نمیدونستم این زن فرقی با شیطان نداره.
فرنگیس با قاطعیت گفت: زورت به فیروزه نمیرسه آبجی، اما به این زنی که اکرم که میرسه. برم صداش کنم؟ تردید داشتم تو صدا زدن اکرم. نباید بیگدار به آب میزدم. باید کاری میکردم تا تیمور خانم حرفای اکرمو بشنوه. مکسی کردم و گفتم: نه فعلا نه آبجی، بذار برم یه سر و گوشی آب بدم ببینم تیمور خان امارت هست یا نه. و بچه رو سپردم بهشون و از جا بلند شدم و آهسته و بی سر و صدا و بعد از پاییدن دور و بر از اتاق بیرون رفتم. بغض بدی یلومو گرفته بود. فکر این که بچه‌م 3 روز تموم درد کشیده بود و با استوبانیش عین خیالش هم نبود عذابم میداد. دلم میخواست تاوان سختی از فیروزه بگیرم. باید کاری میکردم تا خان این زن مکار رو از خونش بیرون بندازه. سرکی تو حیاط کشیدم و با دیدن حیدر آقا جلو رفتم و سراغ تیمور خانو گرفتم. وقتی گفت خان تو نشیمنه دیگه معطل نکردم و سری به سمت نشیمن طبقه پایین رفتم. خان به عادت همیشه مشغول پیپ کشیدن بود و مباشرشم با فاصله ازش نشسته بود و داشت چیزی رو براش توضیح میداد. منو که دید اخماش تو هم رفت و گفت: چی شده؟ پسرم طوری شده؟ لب گزیدم و گفتم: نه خان، اون طوریش نشده. میشه لطفاً چند دقیقه بیاید بیرون؟ من باهاتون در مورد یه موضوعی حرف بزنم. خان با اکراه مباشرش رو مرخص کرد و اشاره کرد تا جلو برم. نمیدونستم چطور ماجرا رو براش بگم که باور کنه. واسه همین بعد از کمی دست کردن بالاخره لب باز کردم و گفتم: تیمور خان، خدا رو شکر نه فهمید مشکل پسرمون چی بوده و گریه‌اش به خاطر چی بوده. خان با تعجب نگام کرد. جداً؟ خب مشکلش چی بوده؟ کمی جلوتر رفتم و با صدای آرومی گفتم: یه تیکه خار تو لباسش بود خان. چی؟ خار؟ درست حرف بزن ببینم. عصبانیت خانو که دیدم دست باچه گفتم: بله خان، یه تیکه خار تو لباس پسرمون بود. دلیل گریه‌ش هم همون بود. خان چشماشو ریز کرد و گفت: چرا باید خار تو لباس بچه باشه؟ کی لباسشو عوض می‌کرده؟ تو چرا این آدم حرف نمیزنی زن؟ تمام جسارتمو جمع کردم و نفس عمیقی کشیدم و زور زدم تو چشماشو سعی کردم به قول بلقیس خانم کمی زنانگی به خرج بدم. اما یه دختر بچه 13 ساله نادون رو چه به زنانگی؟ فاصله‌مو با خان کمتر کردم و دست سردمو روی بازوی اون گذاشتم و با ملایمت گفتم: دایش لباسشو عوض می‌کرده. به جز مواقعی که خودش شیرش میداده یا فیروزه خانم بغلش می‌کرده تو لباس این بچه خار می‌ذاشته. احتمالاً وقتی فیروزه خانم بغلش می‌کرده خارو در می‌آورده. خان با تعجب گفت: فیروزه چرا باید همچین کاری بکنه؟ میتونی حرفتو ثابت کنی نفیسه؟ تو میفهمی چه تهمتی داری به زن خان میزنی؟ با قاطعیت گفتم: میتونم ثابتش کنم خان. نفرت فیروزه خانم از من مشخصه. اول سعی کرد منو از چشم شما بندازه. دیدید که به خاطر رسیدن به هدفش دست به چه کارایی زد. بعدم شک ندارم خودش منو از فعله هل داد تا بچه‌م آسیب ببینه. شایدم قصد داشت جون منو بگیره. خان با خشم بازوشو از تو دستم کشید کنار و دستی به سیبیلش کشید و گفت: نه، فیروزه این کارو نمیکنه. اون شاید به خاطر حسادت و کینه میخواست تو رو از سر راهش برداره، اما به بچه من آسیبی نمیزنه. اون پسر منو عین پسر خودش میدونه. کلافه گفتم: بهتون ثابت میکنم تیمور خان. کافیه شما تو اتاق من مخفی بشید تا من از اکرم حرف بکشم. خودتون خوب میدونید دایش بدون پشتوانه دست به هیچ کاری نمیزنه. چون خوب میدونه اگه بلایی سر پسر شما بیاد اولین نفری که تاوان میده خودشه. پس حتما پشتوانه قوی داره. حرفم انگار خانو به فکر فرو برده بود. چون بعد از سکوتی کوتاه گفت: خیلی خوب، بیا بریم ببینم چی میگی. همراه خان به سمت اتاقم رفتیم. حواسم بود که تو مسیر کسی ما رو نبینه. خان کلافه از احتیاط من وارد اتاق شد و آهسته جواب سلام ننه و فرنگیسو که پیش پاش بلند شده بودن داد. و رو به ننه گفت: دخترت چی میگه منیژه خانم؟ ننه سری لباس پسرمو بالا زد و گفت: خودتون بیاید ملاحظه کنید خان. بیاید ببینید با کمر طفل معصوم چیکار کردن. خان کمی جلو رفت. کمر بچه رو که دید اخماش بیشتر از قبل شد و گفت: وای به حال دایش، از هستی ساقطش میکنن. کاری میکنم که روزی 1000 بار آرزوی مرگ کنه. نه اما سری گفت: با استوبانی این کار کسیه که ازش نفع میبرده. خان بدون اینکه جواب ننه رو بده رو به من گفت: یالا برو دایش رو بیار. زنده چالش میکنم تا بفهمه آسیب زدن به وارث خان چه عواقبی داره. هول زده گفتم: تیمور خان، من که بهتون گفتم دایش به تنهایی همچین کاری نکرده. حتما کسی ازش خواسته. اگه شما پشت پرده
خان با عصبانیت حرفمو قطع کرد. واسه چی قایم شم؟ مگه از کسی میترسم؟ میدم بلایی سرش بیارن تا خودش مقر بیاد و حرف بزنه و بگه کدوم بی پدر اینو ازش خواسته. یالا برو بیارش. حرف زدم با خان فایده این نداشت. قبول نمی‌کرد که مخفی بشه و حرفای اکرمو از پشت پرده بشنوه. منم وقتی دیدم حریفش نمیشم، عطیه رو صدا زدم و ازش خواستم اکرمو بیاره اتاقم. طولی نکشید که اکرم با لبی خندون وارد شد. اما تا چشمش به خان و اخمایی در همش افتاد، لبخندش روی لباش ماسید و رنگ از رخش پرید. پوزخندی زدم و گفتم بیا جلو اکرم. چرا ایستادی؟ بیا که بچه‌م گوش نشه. اکرم با رنگ و روی پریده جلو اومد و پسرمو بغل گرفت و گفت خدا رو شکر خانزاده آروم شده. دیگه خبری از گریه هاشون نیست. تلخ خندیدم و گفتم بله. ننم علت گریه‌ش رو فهمید. سعی کرد به روی خودش نیاره. سرش رو انداخت پایین و با صدایی که معلوم بود به زور جلوی لرزشش رو میخواد بگیره گفت اگه اجازه بدید من شیرش بدم. خان با عصبانیت از جا بلند شد و اشاره‌ای به من کرد و گفت بچه رو ازش بگیر. دست دراز کردم و پسرمو ازش گرفتم و با طعنه گفتم دیگه لازمت ندارم اکرم. بچه‌م شیر خودمو میخوره. خودشو نباخت و لبخند محوی زد. خدا رو شکر. انشالله که تنش. حرفش اما با حرکت ناگهانی خان قطع شد. تیمور خان دست انداخت کنار گردنش و بی توجه به وحشت ما ستا اکرمو چسبون به دیوار و با لحن ترسناکی گفت همینجا زنده زنده چالت کنم کسی جرئت نمیکنه ازم حتی دلیلشو بپرسه. اکرم با وحشت سعی میکرد خودشو از دست خان رها کنه و مدام میگفت خان من چیکار کردم؟ خدا منو مرگم بده اگه باعث ناراحتی شما شده باشم. تو رو خدا ولم کنید خان. چند قدمی جلوتر رفتم و گفتم اکرم کی بهت گفته تو لباس بچه من خار بذاری؟ تو از خدا نمیترسی؟ شرم نمی کنی؟ نون و نمک تیمور خانو میخوری؟ اون وقت این بلاها رو سر پسرش میاری؟ اکرم با چشمای گرد شده گفت خار تو لباس خانزاده؟ خدا منو از رو زمین برداره اگه همچین کاری کرده باشم. داغ بچه‌مو ببینم خانم اگه همچین غلطی کرده باشم. صورت وحشت زده و اشکی که کل صورتشو خیس کرده بود منو به شک انداخت. ترس اینو داشتم که اکرم کاری نکرده باشه و بیگناه مجازات بشه. خانم فشار دستشو بیشتر کرد و گفت تو لباس این بچه رو عوض میکردی. جز تو کی میتونسته همچین کاری کنه؟ اکرم با گریه نالید خان به جون بچه ها من کاری نکردم. آخه چرا باید همچین کاری کنم؟ من تموم تلاشمو میکردم تا خانزاده آروم بگیرن. من به این بچه شیر دادم. برام عین بچه خودمه. چطور میتونم با این طفل معصوم همچین کاری کرده باشم؟ ننه بچه رو از بغلم گرفت و پشتشو کرد و لباسشو زد بالا و گفت زنی که اصلا گیریم که خبر نداشتی. پس چرا وقتی این لباسا رو عوض میکردی جای این زخما رو دیدی و سکوت کردی؟ مگه میشه ندیده باشی؟ چرا چیزی نمیگفتی؟ حرف بزن. خانم من فقط یه بار لباس این بچه رو عوض کردم. اون موقع روی کمرش هیچی نبود. لاشم اگه دروغ بگم. خان محکم هلش داد و گفت یالا گم شو برو جلو پلاستو جمع کن و گورتو گم کن از این امارت برو بیرون. انگار به رعیت جماعت خوبی نیومده. اندازه 3 تا نوکر بهت پول دادم تا بچه‌م آسایش داشته باشه. اگر انقدر سر به هوا بودی که متوجه مشکل بچه‌م نشدی دیگه به دردم نمیخوری. اکرم روی زمین افتاد و پای خانو گرفت و بنای گریه ساری گذاشت. ارباب تو رو به هر کی میپرستید منو بیرون نکنید. سر سیاه زمستون با شوهر علیل و 4 تا بچه به کجا پناه ببرم؟ به من رحم نمی کنید، به بچه‌هام رحم کنید. دخترم فقط 1 ماهشه. منو بیرون بندازید. خانوادم از گرسنگی تلف میشن. هر چقدر التماس میکردم اما خان هیچی نمیگفت. فقط سکوت بود و سکوت. وقتی دید خان بهش توجهی نمیکنه، به سمت من اومد. خم شد و خواست پامو ببوسه که سری خودمو عقب کشیدم. خانم کوچیک، درد و بلاتون بخوره تو سر من. این کارو با من نکنید. شوهرم بفهمه از کار بیکار شدم، سندم نمیذاره. دلش خوش بود به پولی که من در می آوردم. به خدا هر کاری که بگید میکنم. دیگه هم نمیذارم اشک به چشم بچه‌تون بشینه. خانم، به خدا منو بندازید بیرون، بدبخت میشم. آهی کشیدم و خم شدم و بلندش کردم. با گریه خودشو جمع و جور کرد که ننه سری دخالت کرد و گفت اگه میخوای اینجا بمونی باید بگی کی ازت خواسته خار بندازی به جون نوه من. اکرم با این حرف ننه گریه شدت گرفت و گفت من این کارو نکردم خانم جان. داغ بچه‌مو ببینم اگه دروغ گفته باشم. من چرا باید با این طفل معصوم همچین کاری کنم؟ شک به دلم افتاده بود. اگه اکرم واقعا بیگناه بود و به خاطر حرف من مجازات میشد،
عذاب وجدانش هیچ وقت رهام نمی‌کرد. خان که تردید منو دید با جدیت گفت: عین سگ دروغ میگی زنی که یه مکار. چند دقیقه ساکت شدم ببینم بالاخره مقر میای یا نه. اما تو آدم بشو نیستی. جز تو کی میتونسته خار بندازه تو تن بچه من؟ فکر نکن با گریه‌زاری میتونی کاری از پیش ببری. از اینجا که پرتت میکنم بیرون هیچ بلایی سرت میارم که تو این ده و هفته این ور و اون ور نتونی سرتو بالا بگیری و هر جایی رفتی بیرونت کنه. ببینم اون وقت چه غلطی میخوای بکنی. کلافه از گریه‌های شدیدش رو به خان گفتم: شاید کار اون نباشه خان. پس کار کیه؟ هان؟ کدوم حروم لقمه‌ای همچین جرأتی داره؟ دلم میخواست رو کراست بگم پیروزه. جز اون هیچ کسی نفی از این کار نمیبرد. اما زبون به دهن گرفتم و خیره شدم به اکرم. خان کلافه چرخی تو اتاق زد و گفت: نفیسه، بعد از این 6 تنگ حواستو بده به بچت. نمیخوام دیگه بی خود و بی جهت صدای گریه‌شو بشنوم. هر اتفاقی هم براش بیفته از چشم تو میبینم. 2-3 روز دیگه هم ننه آقا میان و اسمشو میذارم و کل ده و ولیمه میدیم. هی زنی که تو هم گورتو گم کن و برو. و منی که مردد شده بودم که اصلا این کار زیر سر اکرمه یا نه، رفتم سمت خانو پادر میونی کردم و ازش خواستم که حداقل تا روز ولیمه اجازه بده اکرم اونجا بمونه، بعدش جمع کنه و بره. میخواستم اون چند روزو نگهش دارم و زیر نظر بگیرمش، بلکه متوجه چیزی بشم یا رابطه‌ای که با فیروزه احیانا داره. خان با اینکه دلش نمیخواست اما اونقدر من اصرار کردم که بالاخره قبول کرد و گفت: هی زنی که به خاطر بساطت خانم کوچیک تا روز ولیمه پسرم میتونی اینجا بمونی، اما بعدش باید جمع کنی و گورتو گم کنی. اکرم دوباره به گریه‌ساری افتاد. خان، التماستون میکنم، من کاری نکردم. حتی اگه کاریم نکرده باشی، همین که نتونستی از بچه من مراقبت کنی و متوجه زخمای کمرش نشدی یعنی دایه خوبی نیستی. منیشه خانم، این بار شما بگرد یه دایه خوب و دلسوز برا نوت پیدا کن. نمیخوام بسپارم دست غریبه تا دوباره یکی لنگه این زنیکه رو تو خیرمون کنه. ننه سوق زده گفت: به روی چش تیمور خان، میگردم و یه آدم بی درد سر و وفادار واسه دخترم پیدا میکنم. حتی اگه شده از قوم و خویش خودمون یکی رو میارم که دلسوز دخترم و پسر شما باشه. خان کلافه از گریه و التماس اکرم با صدای بلندی عطیه رو صدا زد و ازش خواست اونو ببره بیرون. خواهش و التماسشم فایده‌ای نداشت. منم هر چند دلم براش میسوخت، اما دیگه حرفی نزدم. تا همین حدشم زیاده روی کرده بودم که گفته بودم تا روز ولیمه نگهش داریم تو عمارت. با خلوت شدن اتاق اما ننه پسرم روی توشک خوابوند و گفت: نفیسه، یکم زرنگ باش. تو الان مادر بچه تیمور خانی. وارث این ثروت تو بغل توئه. به خدا که اگه یکم سیاست داشته باشی میتونی خانو بکشونی سمت خودتو، اجازه ندی حتی به فیروزه نگاه کنه. تو جوونی، خوشبر و روی، بچه سالی. خان نمیاد تو رو ول کنه و بچسبه به اون زنی که یه خطاکار. زنی که سالها حسرت بچه رو به دلش گذاشته. فقط کافیه یکم زرنگ باشی. آهی کشیدم و گفتم: اصلا هم اینطور که فکر میکنید نیست ننه. من باید چی کار کنم؟ رفتم رو کپوس کنده بهش گفتم فیروزه این کارو کرده، ولی باورش نشد. خودش میدونه فیروزه تو گذشته چه خطاهایی کرده، ولی بازم ازش میگذره و خطاشو نادیده میگیره. اصلا انگار خان مسخ فیروزه شده. ننه چشم و ابروی اومد و گفت: خب معلومه، وقتی میذاری شوهرت هر شب بره بغل زن اولش، معلومه که از اون حرف شنوی داره. چشم به هم بذاری تو میشی لله بچه هاشو، فیروزه هم کماکان خانم امارتش. شاید ننه راست میگفت. خودم هم مدتی بود که دیگه دلم نمیخواست که خان همش پیش فیروزه باشه، اما خیلی وقت بود که دیگه تیمور خان سراغ من نیومده بود. اوایل به خاطر بارداری و ترسش از آسیب زدن به بچه بود، حالا هم که به خاطر زایمانه. ننه دوباره گفت: منو ببین نفیس، مردا رو باید بهشون رسید. اگه بهشون نرسی خیلی زود ازت زده میشن. نباید اجازه بدی فیروزه جای تو رو برای خان پر کنه. یکم سرخاب سفیدا بمان. تو خلوت حرفای عاشقونه به شوهرت بزن. بذار تشنه تو باشه. از این چیزایی که شهریا به خودشون میزنن خوشبو میشن بزن. چند باری که هووتو دیدم بوی خوشش هوش از سر آدم میبره. پس چرا تو هیچ وقت اون برو نمیدی؟ بعدش هم یه نگاه به خودت تو آینه بنداز. چرا اینقدر زرد و زار شدی؟ نمیشه تو صورتت نگاه کرد. گاهی هم خودت برو سمت شوهرت. یکم ناز و عشوه بیا تا نتونه ازت دل بکنه. وابستش که کنی کم کم فیروزه رو از میدون به در میکنی و میشه خانم اول این امارت. البته که حقت هم هست. تو وارث خان رو به دنیا آوردی. کم چیزی نیست. فرنگی سرحالی که پسرمو توی بغلش گرفته بود و دستاشو میبوسید گفت: خیلی زرد و زار شدی آبجی. والا منم همین چند وقت قبل زایمان کردم.
اما سری خودم رو جمع و جور کردم. مردا عقلشون به چشمشونه. 2 روز حواست بهشون نباشه چشمشون ممکنه بره دنبال یکی دیگه. حالا شوهر تو که یه زن دیگه هم داره دیگه بدتر. اونم زن مکاری این فیروزه. چلت که سر اومد هر جوری شده خانو بکشون سمت خودت. اصلا اجازه نده طرف فیروزه بره. بچه خان الان بغل توه و برگ برنده دست توه. راحت میتونی با استفاده از این بچه کاری کنی که خان حتی به فیروزه هم نگاه نکنه. هر شب به یه بهونه‌ای اونو بکشون تو اتاق خودت. سری تکون دادم و بی‌حوصله باشه‌ای گفتم. درسته دیگه با این کارایی که فیروزه کرده بود دلم نمیخواست خان مدام بره پیش اون. اما من نه سیاستشو داشتم که جلوی خان رو بگیرم نه روم میشد با خان گرم بگیرم. یه جورایی ازش خجالت میکشیدم. حس میکردم عین آقا جونمه. نه که سنش بالا بود، به خاطر همین هیچ جوره نمیتونستم باهاش احساس راحتی کنم. دست خودم هم نبود. اما جرأت بیان کردن این موضوع رو جلوی ننه و آبجیم نداشتم. ننه و فرنگیس اون روزو تا شب موندن. شب که شد اما فرنگیس رفت روستای خودمون. اما ننه به درخواست تیمورخان قرار شد چند روزی رو بمونه پیشم. منم از فرصت استفاده کردم و دور از چشم ننه بخشی از پولی که خان داده بود تا به خانواده‌ام بدم و دادم دست فرنگیس تا واسه خواهر و برادرام چیزی بخره. شک نداشتم اگه دست ننه به اون پول میرسید دیگه کسی رنگ اون پولا رو نمیدید. باقی پولا هم قبل از اینکه ننه ازم طلب کنه بهش دادم و گفتم خان به عنوان شیرینی تولد پسرم این پولو بهشون داده. فردای اون روز طرفای عصر بود که بالاخره بلقیس خانم و قادر خان برگشتنده. با دیدنشون انگار دنیا رو بهم داده بودن. بی توجه به دردی که تو بدنم پیچیده بود پسرمو گذاشتم تو بغل ننه و با هیجان به سمت حیاط رفتم. دست مادر جونو بوسیدم و با شوق بهش خوش آمد گفتم. بعد از اونم همه با تعارفای تیمورخان به سمت نشیمن رفتن. بلقیس خانم رو به من گفت معطل چی هستی دختر؟ برو شازده پسرمو بیار ببینم که دل تو دلم نیست. تا خبر زایمانت به دستم رسید دیگه معطل نکردم و سری به قادر خان گفتم یه اتول خبر کنه تا بیایم ده. اما خب تا بیایم کمی طول کشید. لبخندی زدم و خواستم برم پسرمونو بیارم که تیمورخان گفت ننه لطفاً خودتون برید بالا بچه رو ببینید. هوا سرده میترسم بیارنش بیرون بچه. و اینطور شد که با موافقت بلقیس خانم همگی به سمت اتاق من رفتیم. وارد که شدیم با دیدن صحنه روبروم عرق سردی روی تنم نشست. از خجالت دلم میخواست آبشم و برم تو زمین. ننه عین ندید و دیدا گردنبند و دستبند طلای منو انداخته بود دورش و لپاشم سرخ بود. جلوی آینه ایستاده بود و با دیدن ما لبخند به لبش خوش شده بود. چند لحظه همینجوری ایستاد و خیره با دهنی باز داشت ما رو نگاه میکرد. انگار دنبال کلماتی میگشت تا حواس ما رو از سر و وضعش پرت کنه. و وقتی موفق نشد سری رفت پشت پرده. ولی دیگه همه دیده بودنش و من از شرم دلم میخواست بمیرم. بلقیس خانم اما متواضعانه انگار که چیزی ندیده باشه به سمت پسرم رفت و آهسته بغلش گرفت. ای خدا ببینش. وای قادر خان بیا که این بچگیای تیمور خودشه. انگار یه بار دیگه تیمور به دنیا اومده. سورکی لبخندی زدم و جلو رفتم. برخلاف حرف بلقیس خانم پسرم هیچ شباهتی به پدرش نداشت. نه پوست سبزه تیمور خانو داشت نه چشمای زاغش رو. اما هیچ حرفی نزدم. قادر خان و بلقیس خانم ذوق بچه رو میکردن و خان با خوشحالی نگاهشون میکرد. قادر خان بچه رو بغل گرفت و گفت اسم براش انتخاب کردید؟ اجازه ندادم تیمور خان حرفی بزنه و سری گفتم نه آقا جون دوست داشتیم شما اسمشو انتخاب کنید. قادر خان لبخند رضایتی نشست روی لباش و گفت زنده باشی دخترم. من همیشه دلم میخواست اسم آقای خدا بیامرزم و روی یکی از نوه‌هام بذارم. اون 2 تا عروس که شهریان و خودشون اسم بچه‌هاشون انتخاب کردن. این وسط ما هیچ کاره بودیم. پس میمونه بچه تیمور که لایق این اسمه. پدرم مرد خوبی بود و همه به نیکی ازش یاد میکردن. اسمشو میذارم نورالدین. بلقیس خانم به نشونه رضایت سری تکون داد و گفت پا قدمش پر از خیر باشه. نور زندگیتونه این شازده پسر. بعدم دستبندی از دستش باز کرد و انداخت دور مچم. دستبند سنگینی بود. میدونستم عتیق است. یه بار بهم گفته بود از مادرش بهش به ارث رسیده. با بهت گفتم من نمیتونم اینو. بلقیس خانم اخ میکرد و حرفمو قطع کرد. هدیه رو پس نمیدن دختر جون. این کادوی تولد نورالدینمه. انشالله که 120 ساله بشه بچم. کمی دیگه پیش بچه موندن. و وقتی بنای گریه گذاشت بلقیس خانم اتاق خلوت کرد تا من بچه رو شیر بدم. با رفتنشون ننه از پشت پرده در اومد و حق به جانب گفت
نباید موقع وارد شدن به اتاق در بزنی دختر. تو کی میخوای این آدابو یاد بگیری؟ با چشمای گرد شده نگاش کردم. عجیب حق به جا نبود. سری به نشونه افسوس تکون دادم و گفتم نه. وقتی که بلقیس خانم و قادر خان و تیمور خان همراه همن، دیگه مگه میتونم در بزنم؟ این چه کاری بود شما کردید؟ اگه کسی غیر از بلقیس خانم میدید چه فکری میکرد؟ ننه حق به جانب‌تر از قبل رو ترش کرد و گفت خوبه خودتو واسه من نگیرا. تا همین دیروز میرفتی مسترا من میشستمت. حالا واسه من آدم شدی؟ کلافه سرمو گرم شیر دادم به پسرم کردم. اسمش هستم باب دلم نبود. اما چون قادر خان انتخاب کرده بود نمیتونستم حرفی بزنم. یه جورایی انگار اسم سنگینی بود واسه بچه‌ای که قد کف دست بود. اما خب زندگی تو امارت همین بود. آداب و قوانین خودشو داشت. خوش به حال اون عروس شهریا که هر کاری دلشون می‌خواست می‌کردن و هیچ کسی هم هیچی نمیتونست بهشون بگه. حتی قادر خان بزرگ. روز ششم تولد پسرم تیمور خان کل ده و ولیمه سنگینی داد. از دههای اطرافم خیلیا رو دعوت کرده بود و عمارت اربابی به شدت شلوغ بود. از صبح زود چند نفری از زنای ده برای کمک اومده بودن و دیگای بزرگ برنج و قیمه توی حیاط پشتی بار گذاشته شده بود. همیشه همینطور بود. هر وقت توی عمارت اربابی کار زیاد بود و مراسمی در پیش داشتن، از زنای ده هم کمک می‌گرفتن. و اینطور بود که یه لقمه نونم تو کاسه اونا میرفت. بلقیس خانم اما اون روز اصلا اجازه نمیداد من از اتاق بیرون برم. میگفت بچه قشنگ و سرخ و سفید و تو دلبرویی و ممکنه این جماعت چشمش بزنن. مخصوصا وقتی ماجرای روز زایمانم و علت گریه‌های نورالدین رو بهش گفته بودم، محتاط‌تر شده بود و اجازه نمیداد که بچه رو حتی واسه یه لحظه از اتاق بیرون ببرم. و دور از چشم اهل عمارت با فیروزه هم حرف زده بود و به قول خودش باهاش اتمام و حجت کرده بود که دیگه دور و اطراف من و پسرم دیده نشه. میگفت غمت نباشه. وقتی من باشم فیروزه جرئت نمیکنه به تو و نوام نزدیک بشه. منم دلم خوش بود به همین حمایت‌های بلقیس خانم و گوش به حرفش دادم و با وجود اینکه مهمونی به مناسبت تولد بچه من بود، اما فقط از پنجره اتاقم تونستم مهمونی رو ببینم. ننه اما حسابی از فرصت استفاده کرد و دل سیر غذا خورد. چند تا قابلمه برنج و خورشم داد به گاریچی و فرستادش ده خودمون. بعد از دهمم دلش نمیخواست بره. حقم داشت. به قول خودش غذاهایی تو اون مدت خورده بود و رو تشک و رخت خوابایی خوابیده بود که تو عمرش حتی تو خیالش هم ندیده بود و نخورده بود. نه کاری داشت و نه به خودش زحمت میداد که حتی تو کارای پسرم بهم کمک کنه. صبح تا شب تو اتاقم لم میداد و به عطیه و کبرا خانم دستور میداد. حتی زمانی که بلقیس خانومم بود مراعات حضور اونو هم نمیکرد. واقعا با رفتاراش منو شرمنده میکرد. مدام جلوی بلقیس خانم به عطیه دستور میداد براش میوه و شیرینی و چای بیاره. زنی که تو کل عمرش حتی یه بارم قلیون نکشیده بود، به خاطر اینکه قلیون کشیدن و نشون دهنده بزرگی و مقام میدونست، پا به پای بلقیس خانم قلیون میکشید و بی توجه به نگاههای متعجب اون مشت آجیل میخورد. و طبق عادتش بعد از هر مشت آجیلی که میخورد یه مشتم تو جیبش میریخت. خلاصه که ننه با این رفتاراش حسابی آبرومو برده بود. گاهی وقتا از حرکاتش خندم میگرفت. گاهی هم دلم به حالش میسوخت و گاهی هم به شدت ازش عصبانی میشدم. خودش که میگفت میخوام تا چله بچت بمونم. حسابی هم تو اون مدت آب زیر پوستش افتاده بود و یه پرده گوشت بهش اضافه شده بود. اما درست 10 روز بعد از تولد پسرم سر و کله مرتضی داداش کوچیکم پیدا شد. اومده بود دنبال ننم. میگفت آقا مریض احواله و خونه نشین شده و نیاز مراقبت داره. ننه هم انگار از تخت شاهی پایین کشیده باشنش حسابی اوقاتش تلخ شد. مدام به مرتضی غر میزد که من اومدم پیش زن زاو. درست نیست خواهرتو قبل از چله تنها بذارم. خندم گرفته بود از حرفاش. جوری حرف میزد انگاری کل کارای من و نورالدین رو خودش تنهایی انجام میداد. در اصل کارای نورالدین رو خودم شخصا انجام میدادم و عطیه هم به باقی کارا میرسید. لباسا رو میشست، اتاقو جمع و جور میکرد و گاهی که خسته میشدم نورالدین رو میخوابوند. بلقیس خانم اصرار داشت دایه‌ای برای پسرم بگیریم. اما من بعد از اکرم به هیچ کس دیگه نمیتونستم اعتماد کنم. و از اونجایی که بچه‌م راحت شیری خودمو میخورد، راضی نشدم دایه‌ای براش بگیرن و خیال همه رو راحت کردم که خودم و عطیه میتونیم به کارای بچه برسیم. در مورد اکرمم اون چند روز باقی مونده تا روز ولیمه رو که مون، اصلا و ابدا دور و بر فیروزه آفتابی نشد. منم راهی نداشتم برای اثبات حرفم. هرچند به نظرم خان هیچ تمایلی نداشت که دست فیروزه براش رو بشه. وگرنه اگه یک همه دیگه
به اکرم سخت میگرفت قطعا لو میداد. الله اعلم، شاید واقعا اکرم خبر نداشت. هرچند وقتی تو بغل اون شیر میخوردم بچه اصلا گریه نمیکرد. به هر حال هرچی که بود من مطمئن بودم پای فیروزه وسطه. در مورد اکرمم مثل یه راز باقی موند و هیچ وقت نفهمیدم واقعا اونم مقصر بود یا نه. یادم توی اون مدت فقط شبا خیلی اذیت میشدم و سختم بود. چون شبا دیگه عطیه نمیتونست پیشم بمونه. ننه هم که سرش به بالش نرسیده جوری صدای خور و پفش بالا میرفت انگار 100 سال نخوابیده و من گاهی تا صبح خواب به چشمم نمیومد. هم ترس اینو داشتم که کسی بلایی سر بچم بیاره، هم نورالدین خوابش سبک بود. واسه همین معمولاً تا طلوع خورشید و آمدن عطیه 1-2 ساعت بیشتر خواب گیرم نمیومد و وقتی عطیه میومد بچه‌مو شیر میدادم و میسپردم بهش و خودم تازه میرفتم بخوابم. در نهایت ننه وقتی دید حریف مرتضی نمیشه به سختی راضی شد وسایلش رو جمع کنه و راهی خونه خودش بشه. یادم روزی که ننه پا به عمارت گذاشت با یه بغچه کوچیک اومد. اما حالا که داشت میرفت اندازه یه صندوق بزرگ وسیله داشت میبرد. انقدر اون مدت جلوی بلقیس خانم از نداری خودش و بچه‌هاش حرف زده بود که بلقیس خانم چند دست لباس نو بهش داده بود و چند دست لباسم از لباسای قدیمی خودش بهش بخشیده بود. موقع رفتنم اونقدر نشست جلوی بلقیس خانومی که انگار خوب رگ خوابش دستش اومده بود و از سرما و نداری و گرسنگی نوه‌ها گفت که بلقیس خانم دستور داد چند تا گونی برنج و آرد و گندم و حبوبات بارگاری کنن. یه شاقه از گوسفندی که تازه زمین زده بودن رو هم بارگاری کرد و ننه رو با حالی خوش و روی خندون راهی ده کرد. البته ناگفته نماند که روزی که میخواست بره تیمور خانم واسه تشکر بابت روزایی که کنار من مونده بود بهش یه انگشتر طلا هدیه داد. هرچند همه خوب میدونستیم که ننه جز خوردن و خوابیدن تو اون مدت کار دیگه ای نکرده بود. اما خان به سفارش بلقیس خانم این کارو کرده بود تا ارج و قرب منو بالا ببره و من واقعا ازش ممنون بودم. ننه هیچ وقت تو عمرش طلایی نداشت و همیشه هم عاشق طلا و جواهرات بود و با حسرت به طلاهای من نگاه میکرد. تو اون مدتی هم که پیشم بود گاهی دور از چشم همه طلاهای منو آویزون خودش میکرد و من چقدر دلم واسش میسوخت. ننه انگشتر رو که گرفت به جرئت میتونم بگم انگار چند سالی جوانتر شد. انگشتر رو تو دستش انداخته بود و تو آسمونا سیر میکرد. و الحق و الانصاف که تیمور خان آدم دست و دلبازی بود. تو اون زمانی که ننه کنارم بود گاهی وقتا که خواب بود خوب نگاش میکردم و دلم به حالش میسوخت. ننه عاشق طلا و لباس بود. با وجود نداری همیشه سعی میکرد لباسای رنگارنگ و قشنگ بپوشه و با همون حداقل چیزایی که داشت به خودش برسه. اما به قول خودش با دود چراغ و آفتاب سوختگی نمیشد عین زنای پولدار جوون و خوشگل بمونه. البته که ننه ذاتاً زن قشنگی بود. چشمای درشتی داشت و پوستش با وجود آفتاب سوختگی بازم روشن و قشنگ بود. اون روز وقتی رفت حس کردم دلم براش تنگ شده. حالا که خودم مادر شده بودم حسم به ننه قوی تر شده بود انگار. ننه‌ای که هرچند انگار بلد نبود راه و رسم مادری کردن و اما به هر حال مادرم بود و از ته قلبم دوستش داشتم. یادم چند روزی از رفتنش گذشته بود و بلقیس خانم اقوام نزدیکو برای نهار دعوت کرده بود. منم میخواستم خودی نشون بدم و از صبح داشتم لباسایی که داشتم و میپوشیدم و جلوی آینه به خودم نگاه میکردم. دلم میخواست قشنگ و برازنده نشون بدم. هرچند بعد از زایمانم هنوز شاق بودم و شکمم هم بزرگ بود. اما صورتم به همون ظرافت قبل از بارداریم بود و هنوز قشنگی خودم رو داشتم. بلقیس خانم مخصوصاً تاکید کرده بود تا دست و گردنم پر از طلا باشه. میگفت مردم عقلشون به چشمشونه. تو هم زن خانی و باید بیشتر از بقیه طلا و جواهر به دست و گردنت باشه. با مشورت عطیه بالاخره پیراهن سبز رنگ بلندی رو انتخاب کردم و چارقد سفید گلداریم برای روش کنار گذاشتم و رفتم سر وقت صندوقچه طلاهام. میخواستم گردنبند بزرگی که سر عقد بهم داده بودن و گردنم بندازم، چون هم بزرگ بود هم سنگین و تو چشم. اما هرچی تو صندوقچم گشتم خبری از اون گردنبند نبود. گردنبند سنگینی که بلقیس خانم بعد از عقد انداخته بود گردنم و نمیتونستم برای نبودنش بهونه‌ای جور کنم. مخصوصاً که بلقیس خانم تاکید کرده بود اون گردنبندو حتما بندازم. ترس عجیبی افتاد به جونم و نمیدونم چرا همون لحظه به دلم افتاد که ننه گردنبندو برداشته. هر زده عطیه رو صدا زدم و ماجرای نبودن گردنبندو براش گفتم. عطیه با صدای لرزون گفت: خانم به خدا من دست نزدم. دستم بشکنه اگه. حرفشو قطع کردم و گفتم: میدونم تو بر نداشتی عطیه. مثل چشمان بهت اعتماد دارم.
میگم شاید ننم حواسش نبوده، همراه وسیله هاش برده. هان. عطیه کمی فکر کرد. نمیدونم والا. حالا میخواید چیکار کنید خانم جان؟ با غصه گفتم نمیدونم عطیه. اگه گردنم نندازم و مادر جون سوال جوابم کنه، نمیدونم چی جواب بهش بدم. یه زحمتی بکش عطیه. تا اول صبح و کسی حواسش نیست، سری با گاری برو ده ما. ننه رو پیدا کن و هر جور که میدونی ناراحت نمیشه، ماجرای گم شدن گردنبندو بهش بگو که خانم بلقیس خانم اگه بفهمن واسه من بد میشه. فقط برو و زود برگرد. به هیچ کس هم هیچ چیزی نگو، حتی مادرت. به عطیه خیلی اعتماد داشتم، اما خب بازم میترسیدم که یه وقت قضیه لو بره. عطیه چشم میگفت و سری از اتاق بیرون رفت. دل من اما عین سیر و سرکه میجوشید. اگه ننه اون گردنبندو برداشته بود و بقیه میفهمیدن، رسوایی بزرگی به بار میومد. دزدی، اونم از عمارت خان، چیزی نبود که ازش بگذرن. اینو من خیلی خوب میدونستم، چون تو این مدتی که اینجا بودم یه بار یکی از خدمه یه دست لباس فیروزه خانمو دور از چشمش از روی بندرخ برداشته بود واسه خودش. وقتی دستش رو شد وسط حیاط فلکش کردن و بعدم از عمارت اخراجش کردن و مسلم بود که جزای طلا دزدی خیلی سنگین تر از لباس دزدی بود. رفت و برگشت عطیه 1-2 ساعتی طول کشید. وقتی اومدم و دستش خالی بود و خودش شرمنده میگفت و هر زبونی بلد بودم با ننت حرف زدم، اما حریفش نشدم و گفت من بر نداشتم. میگفت وقتی هم یکم اصرار کردم شروع کرد به داد و بیداد کردن و دلخوری. بعدم منو از خونش پرت کرد بیرون و گفت چرا تهمت ناروا بهش میزنی. اشک نشست به چشمم. شک نداشتم کار ننه بود، چون کسی به جز اون تو اتاق من نمی اومد و از طرفی صندوقچه طلاهام ته صندوقم بود و کلیدش زیر لباسام بود و هر کسی جاشو نمیدونست. عطیه با غصه نشست کنارم و گفت دردت به جونم خانم جان، چی کار کنم براتون؟ به خدا هر چی به ننتون گفتم حریفش نشدم. حتی گفتم به گوش خان برسه شما رو از عمارت پرت میکنه بیرون، اما گفتن دختر من مادر بچه‌شه. خان به خاطر یه گردنبند بی‌ارزش زنش رو بیرون نمیندازه. آهی کشیدم و گفتم فعلا که کاری ازم ساخته نیست. بذارین مهمونی تموم شه ببینم بهونه‌ای پیدا میشه یه سر تا ده برم یا نه. اونقدر اون روز فکر و ذهنم درگیر گردنبند بود که هیچی از مهمونی نفهمیدم. بلقیس خانمم خدا رو شکر درگیر مهموناش بود و متوجه اون قضیه نشد. پسرم بین اقوام دست به دست میشد و هر کسی هدیه‌ای کنار سرش میذاشت. عطیه رو هم مسئول کرده بودم تا حواسش به پسرم باشه و اجازه نده مدت زیادی دست کسی بمونه. فیروزه هم سرخوش بالای مجلس نشسته بود و با دختر خاله هاش خوشو بش میکرد و بلند بلند میخندید. من اما اصلا تو حال خودم نبودم. دلشوره بدی داشتم و حس میکردم قراره اتفاق بدی بیفته. ناهار رو تو همون شلوغی خوردیم، هرچند من هیچی از مزه غذا نفهمیدم. از اون طرفم عمه‌های تیمور خان مدام بهم میگفتن زرد و زار شدی و باید بیشتر به خودت برسی. میگفتن غذای مقوی بخور، اما من اصلا متوجه نمیشدم چی میگن. همش ترس اینو داشتم که بلقیس خانم بفهمه گردنبندم نیست و دردسر جدیدی برام درست بشه. بعد از نهار زنی دایره به دست گرفت و مشغول نواختن شد. منم شلوغی رو بهونه کردم و از بلقیس خانم اجازه گرفتم تا نورالدین رو ببرم تو اتاق. بعدم سرسری از جمع خداحافظی کردم و راهی اتاقم شدم. حین رفتن اما حس کردم نگاه بلقیس خانم به گردنم افتاد و همین نگرانیمو 100 چندان بیشتر کرد. داشتم از پله ها بالا می رفتم که صدای یکی از کلفت‌ها به گوشم رسید. برگشتم سمتش که بدو خودشو به من رسوند و گفت خانم کوچیک، بلقیس خانم سفارش کردن یکم استراحت کنید، از دوباره بیاید پیش مهمونا. آخه مهمونا تا قبل از غروب اینجان. بعدم تأکید کردن گردنبند شب عقدتون رو گردنتون بندازید. با صدای ضعیفی چشمی گفتم و راهی اتاقم شدم. وارد اتاقم که شدم با حرص 4 قدمو پرت کردم یه گوشه و رو به عطیه گفتم باید یه کاری بکنم عطیه. همینجور دست رو دست بذارم دیگه دستم به اون گردنبند نمیرسه. عطیه مشغول عوض کردن نورالدین شد و گفت کاری از دستتون ساخته نیست خانم جان. میخواید به بلقیس خانم بگید هرچی نباشه اون همه جوره پشت شما بوده. الانم بفهمه بهتون کمک میکنه. شاید اصلا شما رو فرستاده خودتون تا گردنبندو پس بگیرید. بعید میدونم ننتون به کسی غیر از خودتون اونو بده. سری تکون دادم و گفتم آفرین، درست میگی. باید خودم برم گردنبندو از ننم بگیرم. ببین منو عطیه، این شلوغی تا دم غروب ادامه داره. عصر بازم منو صدا میزنن تا برم پایین. اون موقع ممکنه بلقیس خانم متوجه نبوده گردنبند بشه و
بعدش من جوابی ندارم بهش بدم. عطیه حرفمو قطع کرد و گفت به بلقیس خانم نمیگید؟ نه، معلومه که نه. برم بهش بگم ننم ازم دزدی کرده. فکر نکردی بعدش چی میشه؟ نه جونم، نمیتونم بهش بگم. تو هم دهنت قرص باشه. نمیخوام احدی چیزی از این ماجرا بفهمه. تا زنها اونجا مشغولن، منم یواشکی میرم ده خودمون و خیلی زود برمیگردم. عطیه نگران بود، ولی مدام میگفت اگه برید و کسی متوجه نبودنتون بشه، دردسر بزرگی درست میشه. چون خان قدغن کرده بود که بدون اجازه خودش یا بلقیس خانم پامو از عمارت بیرون بذارم. خصوصا که زیاد دلش نمیخواست رفت و آمدی با خانواده پدریم داشته باشم. اما من نمیتونستم بشینم و دست روی دست بذارم. واسه همین بی توجه به مخالفت عطیه بعد از کلی سفارش کردن نورالدینو بهش سپرد و ازش خواستم تحت هیچ شرایطی تا موقع برگشتنم درو برای کسی باز نکنه. واسه رفتن به کبرا خانومم نیاز داشتم. واسه اینکه بره با گاریچی صحبت کنه و بتونم یواشکی از عمارت خارج شم. بعد از اینکه گاریچی رو خبر کرد ازش خواستم تا اگه کسی سراغمو گرفت بگه سردرد داشتم و خوابیدم و از خودمو به مهمونی میرسونم. کبرا خانومم تمام کارایی که لازم بود کرد. منم بعد از اینکه لباسامو با لباس عطیه عوض کردم و صورتمو با چارقد عطیه پوشوندم، یواشکی از اتاقم بیرون زدم. دست و پاهام اما از شدت ترس سست شده بود، اما چاره جز رفتن نداشتم. دلم میخواست برم و رو در رو با ننه حرف بزنم. نمیفهمیدم چرا همچین کاری کرده بود. انگار کمر به نابودی من و زندگیم بسته بود. با کمک کبرا خانوم به سمت حیاط پشتی عمارت رفتم و از در خروجی اونجا خارج شدم. کبرا خانوم گاریچی رو خبر کرده بود تا زودتر منو به ده برسونه. چند تا سکه هم بهش داده بودم تا بتونیم زبون گاریچی رو باهاش ببندیم. اما دل تو دلم نبود. همش ترس اینو داشتم که کسی متوجه نبودم بشه یا تو نبودنم بلایی سر بچم بیاد. صورتمو کامل پوشونده بودم تا کسی از اهالی ده منو نبینه. تا رسیدم به ده پدری هرچی آیه و سوره بلد بودم خوندم، بلکه کمی دلم آروم بگیره. از کوچه های تنگ و باریک و سنگلاخی گذشتیم و گاری جلوی خونه پدریم نگه داشت. خونه‌ای که هیچ شباهتی به اون خونه‌ای که من توش بزرگ شده بودم نداشت. انگار با پولایی که خان بهشون داده بود خونه رو تعمیر کرده بودن و حسابی نونوار شده بود. در همیشه باز خونه رو هل دادم و وارد حیاط شدم. کف حیاط و سنگریزه ریخته بودن تا تو بارون کمتر کثیف بشه. نگاهی به اطراف انداختم. کسی تو حیاط نبود، اما از دود تنور مطبخ مشخص بود که ننه اونجاست. پا تند کردم و به سمت مطبخ رفتم. حدسم درست بود. ننه داشت نون میپخت. با دیدن من چشماش گرد شد و گفت پناه بر خدا، تو اینجا چی کار میکنی؟ بغض کرده سلام کردم و گفتم ننه، اومدم گردن بندم و بگیرم. این چه کاریه شما کردین؟ نگفتین جلوی دوست و دشمن من سرفکنده میشم؟ به خدا که تا اومدم اینجا 100 بار مردم و زنده شدم. ننه یهو شونه‌ای بالا انداخت و گفت گردن بند. کدوم گردن بند؟ نزدیکش شدم و دستمو روی دستاش که داشت خمیر چونه میکرد گذاشتم و گفتم ننه، یه دقیقه دست نگه دار. تو رو خدا بازی سرم در نیار. خان بفهمه بی اجازه‌اش از عمارت زدم بیرون، بی حرف پس و پیش منو میندازه بیرون از اون عمارت. بیا اون گردن بندو بده برگردم پیش بچم. ننه اما حق به جانب گفت خوبه تو هم اینقدر دور برداشتی. یه جور میگی انگار جنایت کردم. یه گردن بند بوده دیگه. از همون شب اول که گردن دیدم ازش خوشم اومد. خواستم تو عروسی دختر خالت گردنم بندازم، چشم در و همسایه رو در بیارم. تو که به فکر ما و عزت و احترام ما نیستی. مردم دخترشون زن خان بشه خودشون غرق پول و طلا میشن. دختر ما اما اونقدر بخیله که یه گردنبندو به مادرش نمیبینه. ای خاک بر سرت منیشه با این دختر بزرگ کردنت. یه زمینم خان بهت داد، از بس بخیل بودی اجاره اونم ازمون گرفتی. نگفتی سر سیاه زمستونی آقا مینا نون ندارم بخورن، بذار اجاره 2 ماه رو لااقل بهشون ببخشم. تو چطور بچه‌ای هستی؟ ها نفیسه. آش نشست به چشمم و با گریه گفتم ننه، بی اجازه از من گردنبندی که میدونستی بلقیس خانوم سر عقد بهم داده رو برداشتی، حالا طلبکارم هم هستی؟ بیار بده بهم، باید برگردم. بفهمم نیستن دوباره دردسر جدیدی واسم درست میشه. ننه دست آردیشو گوشه یه چارقدش کشید و یه دفعه زد زیر گریه. با بهت و تعجب نگاش کردم. گریه میکرد و کلمات نامفهومی به زبون می آورد. کلافه نفس عمیقی کشیدم و خواستم ساکت بمونم، اما نتونستم. دلم خیلی پر بود. منم آدم بودم و دلم واسه آرامش میخواست. اما ننه انگار کمر به نابودی نیمچه آرامشی که داشتم بسته بود. واسه همین با صدای گرفته‌ای گفتم ننه، دردت به سرم.
چرا این کارو با من میکنی؟ چرا اذیتم میکنی؟ دوست داری پرتم کنن از اون عمارت بیرون؟ بابا، شما که خودتون من بدبختو مجبور کردین زن خام بشم. منو از سر درس و مشقم بلند کردین، نشوندین سر سفره عقد. دختر 12 سالتو دادی عاقل مردی که رد کتکای شبونش هنوزم که هنوز رو بدنمه. منو فرستادی به هجله مردی که همسن آقامه. به خدا که من چیزی از ازدواج و زندگی نمیدونستم. توی این 1 سالم جای این که کاری کنی زندگی واسم راحت‌تر بگذره، هر بار اومدید و شری رو انداختی تو زندگی. به خدا قسم که خسته شدم. فتنه‌های فیروزه کمه، شما هم شدید هم دستش. و همونجا روی زمین نشستم و 2 دستی کوبیدم تو سرم و نالیدم. فکر کردی زن خان شدم، دنیا به کامم شده. خودتو بذار جای من ننه. میتونی سر به بالین مردی بذاری که همسن آقای خدا بیامرزته؟ میتونی همچین مردی رو دوست داشته باشی؟ نه اما بازم کوتاه نیومد و گفت خوبه بس دیگه. پاشو کلی بازی را ننداز دختر. روزی 100 بار باید خدا رو شکر کنی و ممنون من باشی که کاری کردم زن خان بشی. وگرنه کی تو رو میگرفت؟ تهش کی بدبخت‌تر از ما. الانم طوری نشده که معرکه گرفتی. صبر داشته باش، عروسی دختر خالت که تموم شد خودم میام گردنبندو بهت میدم. بر نداشتم که تا ته عمرم واسه خودم برش دارم. فقط واسه یه عروسیه. با هرس گفتم به خدا نمیشه ننه. عمارت خان پر از مهمونه. تا 1-2 ساعت دیگه من باید برم تو اون مهمونی و بلقیس خانوم تاکید کرده این گردنبند گردنم باشه. بیار بهم بده، هر وقت اومدی یکی دیگه از گردنبندمو بهت قرض میدم تو عروسی بندازی. ننه لور چید و تنه محکمی بهم زد و از مطبخ بیرون رفت. و کمی بعد گردنبند به دست برگشت و اونو گذاشت جلوم و با هرس گفت بیا برش دار، گورتو گم کن برو. دختره ندید بدید. انگار چی شده؟ واسه خاطر یه ریزه طلا اومده به منی که مادرشم بی حرمتی میکنه. ای دستت بشکنه منیشه با این بچه بزرگ کردنت. مردم بچه میارن عصای دستشون بشه، بچه من شده بلای جونم. یالا بردار و برو، نمیخوام ریخت نحس تو ببینم. با افسوس نگاش کردم. این زن مادر بود، مادری که جز خوشی و آرامش خودش سرهی به خوشی بچه‌هاش اهمیت نمیداد، که اگه میداد منو تو بچگی اسیر همچین زندگی نمیکرد. بی حرف رو گرفتم ازش و خواستم از مطبخ برم بیرون که ننه دوباره با هرس گفت فکر کن دیگه ننه نداری. حالا که اینقدر غربتی شدی همون بهتر که قید ما رو بزنی. دندونامو به هم فشردم و تلاش کردم که چیزی نگم. همش میگفتم عیبی نداره، مادرته. هرسی شده یه چیزی میگه، خیلی زود یادش میره و دوباره میاد دیدنت. آهی کشیدم و بدون اینکه بعد از 1 سال سری به آقا جونم بزنم از خونه بیرون زدم. شاید هر کسی اینو بشنوه فکر کنه من آدم بیمهری بودم، اما نه. به خداوندی خدا قسم که بیمهر نبودم. فقط دلخور و دلگیر بودم از آقا جونی که تو این 1 سال حتی یه بار نیومده بود دیدنم، ببینه دختر بچه‌ای که به عقد خان در آورده زنده است، سالمه، از زندگیش راضیه. اصلا تو چه شرایطی؟ ننه هم اگه میومد واسه طلب پول بود، وگرنه کاری به کار من نداشت. با چشمایی که خیس از اشک بودن سوار گاری شدم و از گاریچی خواستم سریعتر بره سمت عمارت و دعا می‌کردم کسی از رفتنم با خبر نشده باشه و این قائله ختم به خیر بشه. از در پشتی عمارت وارد حیاط پشتی شدم و آهسته به سمت حیاط اصلی رفتم. در بین 2 حیاط رو باز کردم و سرکی به بیرون کشیدم. حیاط اصلی عمارت شلوغ بود و احتمالاً در تدارک عصرونه بودن. از شلوغی استفاده کردم و آهسته به سمت اتاقم رفتم. جلوی در اتاق که رسیدم نفس راحتی کشیدم و تقی به در زدم و گفتم عطیه، در رو باز کن. نفی. هنوز حرفم از دهنم در نیومده بود که صدایی به گوشم رسید. صدایی که لرز و اندامم انداخت. به به نفیس خانم، رسیدم به خیر. کجا تشریف داشتید؟ با وحشت به سمت صدا برگشتم. خودش بود. تیمور خان با اخمایی در هم و چشمای برزخی به همراه فیروزه که داشت با لبخند مرموزی نگام میکرد. هر دو رو برون بودن. ضربان قلبم بالا رفته بود و نمیدونستم در جواب خان چی باید بگم و بدتر از اون خبریم از عطیه نبود. خان قدمی به جلو برداشت و با همون چشمای برزخی خیره شد بهم. از شدت ترس داشتم پس میافتادم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.